دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. دیدن اون جوون منو یاد روزی انداخته بود که با دست خودمو بدبخت کرده بودم. با بچگی و حماقت بلایی سر زندگیم آورده بودم، اون سرش ناپیدا. با تکه به عطیه خودمو سر پا نگه داشته بودم که خان گفت خوب نگاش کن، ببین میشناسیش. نمیدونستم چی بگم. اگه میگفتم نمیشناسمش و اون مرد حرف دیگه ای میزد، گور خودمو کنده بودم. اگرم میگفتم میشناسمش، خب به اون مرد مجوز اینو میدادم تا هر دروغی خواست سرهم کنه. بالاخره دلو به دریا زدم و با صدای لرزونی گفتم بله خان. بلندتر، بلند بگو، این جوونو میشناسی؟ عطیه فشاری به پهلوم آورد و زمزمه کرد نه ترس خانم، حقیقتو بگو. نفس عمیقی کشیدم و با جرأت بیشتر و صدای بلندتری گفتم بله خان، میشناسمش. اسمشو میدونی؟ میدونی اهل کجاست؟ چند وقت میشناسیش؟ خودمو سپردم به خدا و صادقانه گفتم اسمشو نمیدونم خان، نه اسمشو میدونم نه رسمشو، نه حتی میدونم اهل کجاست. من اون روز تو باغ واسه اولین بار این مردو دیدم. به جون بچه‌ای توی شکمم قسم، راست میگم. قبل اون اتفاق من نه هیچ وقت این مردو دیده بودم، نه باهاش حرفی زده بودم. تیمور خان سری تکون داد و در حالی که دستشو پشتش گذاشته بود در سکوت دور من و اون مرد میچرخید و همون سکوتش بیشتر منو میترسون. بعد از سکوتی تقریبا طولانی رو کرد به مرد و گفت تو چی؟ از کی تا حالا این زنو میشناسی؟ مرد کمی خودشو جمع جور کرد و گفت من آقا، من خیلی وقت میشناسمش. نفیسه، چرا دروغ میگی؟ چطور دلت میاد همچین حرفایی بزنی؟ چرا میخوای علاقه‌ای که بینمون هست و پنهون کنی؟ اینا رو گفت و رو کرد به خان و ادامه داد خان، من میدونم خطا کردم، میدونم اشتباه کردم، اما به خدا قسم نفیسه خودش ازم خواست. گفت هیچ کس نمیفهمه، قرار بود فرار کنیم. ما از بچگی همدیگر رو میشناختیم، از همون زمانی که نفیسه همراه ننش میومد سر چشمه واسه شستن لباسا. چند روز قبل از اینکه به عقد شما در بیاد با هم قول و قرار گذاشتیم که حرف از دهنش خارج نشده. خان جلو رفت و مشت محکمی نثارش کرد. نثار مردی که من حتی اسمشو نمیدونستم، اما اون اینطور راحت داشت نگام میکرد و تو روز روشن به هم تهمت میزد. با حرکت ناگهانی تیمور خان جیغ خفه‌ای کشیدم و چنگی به بازوی عطیه زدم. از ترس شنیدن حرفای اون مرد و باور کردن خان داشتم پس میافتادم. خان با عصبانیت گفت از کی با هم در ارتباط بودید؟ چند بار تو عمارت من همدیگر رو دیده بودید؟ خواستم جواب بدم که فریادی سرم زد و ازم خواست ساکت باشم و منتظر به اون مرد نگاه کرد. مرد اما خیلی پررو گفت از وقتی عقد شما شد و اومد تو این عمارت. اولین بار خودش واسم نامه فرستاد. بعدش منم وسوسه شدم و اومدم تو آبادی شما، یه اتاق گرفتم. هر از گاهی نفیسه می اومد و تو اون اتاق همدیگر رو می دیدیم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. نمیدونم در درگاه خداوند چه گناهی مرتکب شده بودم که الان مستحق این وضعیت بودم. چنگی به لباسم زدم و با گریه گفتم چرا دروغ میگی؟ از خدا نمیترسی؟ چه دشمنی با من داری؟ چه هیزومتری بهت فروختم که اینطور داری با آبرون بازی میکنی؟ تیمور خان، به خدا دروغ میگه. به هر چی میپرستید قسم داره دروغ میگه. من حتی اسمش رو هم نمیدونم. تو عمرم فقط یه بار دیدمش. اونم همون روزی بود که تو باغ دیدمش. همین. نفسم داشت بند میومد. همین چند جمله رو هم به زور گفته بودم. وحشت این که خان حرفای اون مرد رو باور کنه داشت منو از پا در می آورد. اگه فقط خودم بودم مشکلی نبود، اما پای بچه‌م هم وسط بود. بچه‌ای که هنوز به دنیا نیومده، بهش وابستگی عجیبی داشتم و دلم نمیخواست هیچ کس کوچکترین آسیبی بهش برسونه. تیمور خان کلافه با جدیت رو کرد به حیدر و گفت این مردکو میبری سمت جاده فرعی روستا و میبندیش به درخت تا حسابش بیفته دست سگ و گرگ. خودت هم میری خواهرشو میاری اینجا تا حساب کار برادرشو پس بده. با این حرف خان مرد این بار به وضوح ترسید و گفت خواهرم؟ با خواهرم چی کار دارید؟ اون چه گناهی کرده؟ خان با اون نگاه وحشتناکش پوزخندی زد و گفت وقتی چشم دنبال ناموس مردم بوده باید انتظارشو داشته باشی یکی چشمش دنبال ناموس خودت باشه. خواهرت میاد اینجا و به عقد یکی از آدمای من در میاد.
مرد وحشت زده فریاد زد. نمیتونید. خواهرم نشون کرده است. اصلا نمیتونید همچین کاری بکنید. خان با صدای بلندی خندید. این دخترم شوهر داشت. چطور تو تونستی؟ من نمیتونم. راستی هیدر، گفته بودی زنت مریضه و میخوای زن بگیری. برو خواهر این مردکو ببین، اگه پسندت شد به وقت خودت درش میارم. با نگرانی نگاهی به عطیه انداختم. عطیه دستمو فشرد و زمزمه کرد. نگران نباش خانم. احمقانه بود. اما من نگران دختری بودم که بیگناه قرار بود تاوان خطای برادرش رو پس بده. خان دستی به سیبیلای از بناگوش در رفتش کشید و گفت اگه هم پسندت نشد مشکلی نیست. سری بعدی که دارم میرم شهر با خودم میبرمش. یه سرهنگی میشناسم که برای کاورش دنبال دختر جوون میگرده. اصلا حالا که دارم خوب فکر میکنم میبینم اینجوری بهتره. دختره با این رسوایی برادرش نمیتونه سرشو اینجا بالا بگیره. همون بهتره بره شهر و تو کاباره کار کنه. خیلی خوب دیگه. هیدر، دست به جنبون. یه نامه بهت میدم، میری دهشون، میرسونی دست میرزاخان. توی اون نامه از میرزاخان خواستم که خانواده این مردو از اون ده بیرون بندازن. میرزا خوشش نمیاد دزد ناموس تو دهش نگه داره. اون قدری هم از جانب من به میرزا رسیده که رو حرفم نه نیاره. اینو گفت و اشاره‌ای به عطیه کرد تا منو ببره بالا. اگه همراهی عطیه و دلداریاش نبود، از ترس و وحشت همونجا پس میافتادم. هنوز به پله اول اما نرسیده بودیم که مرد با فریاد گفت این کارو نمی‌کنی تیمور خان. تو این کارو نمی‌کنی. اون دختر گناهی نداره. منو ببر بنداز تو بیابون جلوی سگا. ولی با خواهرم کاری نداشته باش. خانه اما با خونسردی گفت اتفاقا این کارو میکنم. شاید نباشی که ببینی. ولی شک نکن تقاص گناه تو رو خواهرت پس میده. مرد علنا به گریه افتاده بود. از چند تا پله اول بالا رفتیم و به اصرار از عطیه خواستم همونجا بمونیم و به حرفاشون گوش بدیم. اونجایی که وایساده بودیم تیغه دیوار اجازه نمیداد که خان ببینه ما اونجاییم. واسه همین عطیه قبول کرد و هر دو گوش وایسادیم و میشنیدم که مرد میگفت التماست میکنم تیمور خان. هر تقاصی میخوای از من بگیر، به خواهرم کار نداشته باش. اون روحش هم از این ماجراها خبر نداره. به خدا گناه داره. خانه اما دوباره با خونسردی ادامه داد. اگه میخوای کاری به کار خواهر تو خانواده‌ات نداشته باشم، فقط یه راه داری. مرد با حالت ملتمسانه‌ای گفت هر چی بگید انجام میدم تیمور خان. هر چی بگید. حقیقتو مو به مو واسه من بگو. این بار غیر حقیقت چیزی بگی میفرستم همین الان خواهرتو ببرن شهر. شنیدم آقاتم که به رحمت خدا رفته. برادری هم نداری که بخوان جلوی ما رو بگیرن. هرچند که هیچ کس جلودار من نیست. حکم خانه. اگه من بخوام فلکم حریفم نمیشه. لحظاتی سکوت برقرار شد و صدای ترکه خان رو میشنیدم که تو هوا میچرخوندش. و بالاخره سکوت شکسته شد و مرد با استیصال گفت من حقیقت. صداش اما با مشتی که خورد تو گلوش خفه شد و پشت بندش خان فریاد زد داری آخرین فرصت تو از دست میدی مردک. منم اونجا در حالی که ایستاده بودم زیر دلم تیر میکشید و حس خیلی ناخوشایندی تو شکمم داشتم. مرد بعد از سکوتی کوتاه با صدای خفه‌ای گفت اگه حقیقتو بگم چه تضمینی هست خانواده‌ام در امان بمونن؟ حرف من تضمینه. باید منو بشناسی. میدونی که تیمور خان بزرگ وقتی حرفی میزنه پاش وامیسته. به سختی روی پله نشستم چون چشمام سیاهی میرفت و گوش تیز کردم تا مرد حقیقتو بگه. عطیه هم آهسته زیر گوشم زمزمه کرد خانم جان بیایید بریم. اگه خان بفهمه اینجا وایسادیم. اشاره کردم تا ساکت شه و همه حواسم رو جمع کردم ببینم مرد جوون چی میخواد بگه که بالاخره به حرف اومد و گفت من دستم خالی بود. پول لازم داشتم. تو قمار کل زندگیمونو باخته بودم. قرار بود بیان خونه پدریمو ازم بگیرن و ننه و آبجیمو آواره کوچه خیابون کنن. چند باری به میرزا خان رو زدم تا یه فکری به حالم کنه. ولی گوشش به حرفم بدهکار نبود. اگه تا آخر اون ماه پول رو نمیدادم ننم سر پیری آواره میشد. منم حاضر بودم هر کاری کنم که ننم آواره نشه. در به در همه جا دنبال کار بودم. یه کاری که بتونم یه پول قلمبه توش در بیارم. گذرم افتاده بود به این ده. از چند تا از اهالی پرسجو کردم تا بلکه کاری پیدا کنم. اما کسی کاری برام سراغ نداشت. چند روز اینجا بودم و درست روز آخری که میخواستم برگردم ده خودمون زنی به دیدنم اومد. مرد که سکوت کرد خان با خشم گفت اون زن کی بود؟ هان حرف بزن. اون زن ازم کاری میخواست. فهمیده بود دنبال کارم و پول لازمم. به گوشش رسیده بود که حاضرم برای پول هر کاری بکنم. آخه به هر کی میرسیدم میگفتم حاضرم هر کاری بکنم فقط به هم پول بدید. به هر حال محیط دهم کوچیکه و دهم به دهن ظاهرا چرخیده بود. حالا اینکه چطور به گوش اونا رسیده بود و نمیدونم.
اما ازم کاری خواست و در ازاش معادل پولی که تو قمار باخته بودم و بهم داد و قول داد اگه درست انجامش بدم تا ابد خانواده‌مو حمایت کنه. آبجیم نشون کرده بود و ننم مریض احواله. اگه من اون پولو جور نمی‌کردم آواره می‌شدیم. ننم دیگه نمیتونست تو اون سن و سال سرشو بالا بگیره. آبجیمم آبروش جلوی خانواده شوهرش میرفت. واسه همین مجبور شدم قبول کنم. به خدا که مجبور شدم. چاره‌ای نداشتم. بهم قول داده بود حتی اگه گیر افتادم هوای خانواده‌مو داشته باشه. اول باورم نشد. اصلا اون زنو نمیشناختم و نمیدونستم اون پولو از کجا آورده و اینکه پشتوانه‌ای برای حمایت از خانواده‌ام داره یا نه. واسه همین خواستم قبول نکنم. بهش گفتم از کجا معلوم راست بگی. اصلا این همه پولو از کجا آوردی؟ اونم گفت ندیمه زن شماست. منو ببخشید خان. من مجبور شدم. به خدا قسم چاره‌ای نداشتم. هیچ کس کمکم نمی‌کرد. به هر دری زده بودم اما کار واسم جور نشده بود. حتی من شهرم رفته بودم. ولی اونجا هم کسی منو نمیشناخت و بهم کاری نمیدادن. تو رو خدا کاری به کار خواهرم نداشته باشید. اگه بلایی سر اون بیاد ننه بیچارم هم دغمرد میشه. تو رو به هر کی میپرستید قسم. خان با عصبانیت حرف مرد و قطع کرد و گفت ندیمه زن من؟ کدوم زنم؟ بیارمش اینجا میشناسیش؟ مرد با صدای زاری گفت همون زنی که اون روز اولین نفر من و زن دوم شما رو تو باغ دید. اون ازم خواست برم تو باغ و گفت هر جوری شده زن دومتون رو میفرسته تو باغ. بعد از اینکه صحبت‌های مرد تموم شد سکوت مرگباری اونجا رو فرا گرفته بود. جوری که حس می‌کردم فقط صدای ضربان قلب منه که شنیده میشه و هر آن ممکنه خان متوجه بشه که من اونجام. اونقدر همه جا ساکت بود که حتی جرأت بلند شدن از سر جام و برگشتن به اتاقم رو نداشتم. تا اینکه بالاخره سکوت شکسته شد و خان گفت نامه ها کار تو بود مردک. کدوم نامه خان؟ انگار خان کاغذ نامه رو نشون داد که مرد گفت به روح پدرم قسم کار من نیست. من اصلا سواد درست و حسابی ندارم که بخوام نامه بنویسم. خان با فریاد گفت هیدر برو اون زنیکه رو بیار اینجا. اما فعلا فیروزه خانم چیزی نفهمه. تا اینو گفت عطیه بازوی منو گرفت و مجبورم کرد از اونجا برم بیرون. تمام تنم عین بید میلرزید. تا اون روز هنوز کمی شک ته دلم بود که فرستادن اون مرد شاید کار فیروزه نباشه. اما حالا که مطمئن شده بودم وحشت عجیبی کل وجودمو گرفته بود. همین که میدونستم فیروزه تا این حد پیش رفته برام وحشتناک بود. با کمک عطیه خودمو به حیاط رسوندم و پشت یکی از ستونای عمارت مخفی شدیم تا چشم هیدر بهمون نیفته. زانوهام سوز شده بود و دیگه توان ایستادن نداشتم. روی زمین نشستم و از درد چشمامو بستم. شنیدید خانم جان؟ خدا مرگم بده خانم. یعنی همش زیر سر فیروزه خانم بوده؟ وای خدا. یعنی حالا خان چه بلایی سرش میاره؟ وای که اگه حقیقت داشته باشه ماجراها داریم تو این عمارت. دوباره زیر دلم تیر کشید و ناخودآگاه چنگی به دست عطیه زدم. عطیه دستپاچه کنارم زانو زد و گفت چی شده خانم؟ حالتون بده؟ بذارید برم یکی رو خبر کنم کمک کنه ببریمتون تو اتاقتون. عطیه اینو گفت و دستپاچه به سمت مطبخ دوید و کمی بعد با دختر جوونی برگشت و هر دو زیر بغلمو گرفتن و منو به سمت اتاقم بردن. اما قبل از اینکه وارد اتاقم بشم چشمم به ندیمه اصلی فیروزه افتاد که با رنگ و روی پریده پشت سر هیدر داشت از ساختمون خارج میشد. اشاره‌ای به عطیه کردم و زمزمه کردم عطیه برو برام خبر بیار. عطیه اومد مقاومت کنه اما تشری زدم و مجبورش کردم بره. اونم چشمی گفت و منو سپرد به اون دختر که اسمش مهدیه بود و خودش با عجله رفت سمت زیر زمین. با کمک مهدیه دراز کشیدم و چند تا نفس عمیق کشیدم و تلاش کردم به خودم مسلط باشم. دلم میخواست بدونم اون زن چه جوابی برای خان داره و چی به سر فیروزه میاد. اصلا خان باور میکنه که کار فیروزه بوده یا منکرش میشن و زیر همه چی میزنن و این وسط من بیچاره تر میشم. دختر جوون که تنهام گذاشت و رفت گوش تیز کرده بودم ببینم سر و صدایی چیزی به گوشم میرسه یا نه. نیم ساعتی که گذشت دیگه دلم طاقت نیورد. آروم بلند شدم و رفتم پشت پنجره. لای پنجره رو باز کردم و نگاهی به حیاط انداختم که یهو چشمم به فیروزه خانم افتاد که گوشه ی حیاط داشت با ندیمه دیگه‌اش حرف میزد. اما انگار مدام داشت اطرافش رو میپایید و کمی نگران بود. شک نداشتم تو دردسر بدی افتاده و نمیدونستم توانشو داره که از این مهلکه نجات پیدا کنه یا نه. آخه خان خاطرشو خیلی میخواست و همینم ممکن بود نجاتش بده از این مهلکه. طولی نکشید که اول عطیه سراسیمه وارد حیاط شد و پشبندش هیدر اومد تو حیاط.
و با صدای بلندی رو به عطیه گفت: عطیه، برو خانومو پیدا کن، بگو بیا زیر زمین. عطیه چشمی گفت و دیدم که داره میاد سمت ساختمون. اما به جای اینکه سر وقت فیروز خانوم که کمی قبل برگشته بود به ساختمون بره، اول اومد تو اتاق من. هراسون در رو باز کرد و سری وارد شد. نفس میزد و رنگش به وضوح پریده بود. سری لیوان آبی دادم دستش و گفتم: چی شده؟ ندیمه فیروزه چی گفت؟ عطیه لیوان آب و یه نفس سر کشید و گفت: خدا رحم کرد خانم. اگه منو حین گوش دادن میدیدن سر به تنم نمیذاشتن. بیقرار گفتم: اینا رو ولش کن. حالا که نجات پیدا کردی بگو چی شد؟ باید برم خانم جان. برم فیروز خانم رو ببرم زیر زمین. خیالتون راحت باشه. خان باور کرد که شما گناهی نداشتید. اون کاغذا رو ندیمه فیروز خانم نوشته بود. خان با تهدید جون خانواده‌اش مجبورش کرد حقیقت رو بگه. اول منکر میشد، اما وقتی جدیت خان رو دید زبون باز کرد و همه چی رو گفت. خدا خودش به فریاد فیروز خانم برسه. با این حال و روزی که من از خان دیدم زنده بمونه خیلیه. اینو گفت و خیالم رو راحت کرد که خان باور کرده خطایی از من سر نزده. بعدم پاتون کرد و رفت بیرون تا بره سراغ فیروزه. دلم عین سیر و سرکه میجوشید و حالم بد بود. دروغ چرا؟ شاید کسی باور نکنه. اما من توی اون لحظات حتی دلم به حال فیروزه هم میسوخت، چون اونم زن بود و حق داشت که نسبت به حبوش حساس باشه. هیچ زنی حضور حبو تو زندگیشو نمیتونست تحمل کنه. اما خب نتیجه کار خودش بود. به ناحقی تهمتی به من زده بود که باعث میشد من جونمو از دست بدم. تو اتاقم نشسته بودم و اونقدر فکر و خیال کرده بودم که داشتم دیوونه میشدم. میترسیدم خواهم بلایی سر فیروزه بیاره و عذاب وجدانش تا ابد گریبانگیر من بشه. برای همین به محض اینکه از پشت پنجره دیدم فیروزه با قدمای لرزون و رنگ و روی پریده که تا اون روز ندیده بودم به سمت زیر زمین میره، دیگه معطل نکردم و خودمو به اتاق بلقیس خانم رسوندم. باید حقیقتو بهش میگفتم و ازش کمک میخواستم. تنها کسی که میتونست خشم خان رو کم کنه بلقیس خانم بود و بس. ضربه‌ای به در اتاقش زدم و به محض اینکه صدای بفرمایید و شنیدم در رو باز کردم و سراسیمه رفتم داخل. بلقیس خانم سر از روی قرآنش بلند کرد و با تعجب گفت: خیر باشه مادر، خوبی؟ رنگ به صورت نداری. با صدای گرفته‌ای مختصر و سریع ماجرا رو واسش گفتم. بلقیس خانم در حالی که چشماش از تعجب گرد شده بود گفت: خدا مرگم بده، واقعا فیروزه همچین کاری کرده؟ ای خیر نبینی زن، الان کجاست؟ تو زیر زمین مادر جون. میترسم تیمور خان بلایی سرش بیاره. بلقیس خانم اخ میکرد. داشت تو رو بی آبرو میکرد دختر. اگه من بهت اعتماد نمیکردم و ضمانت تو نمیکردم ممکن بود امروز زنده نباشی. بعد تو دلنگرون اونی؟ لاورچیدم و گفتم: خب چی کار کنم؟ دست خودم نیست مادر جون. اونم گناه داره. زن دیگه. یه حسادت باعث شده این کارو انجام بده. میترسم نتونه از غضب خان در امان بمونه. تو رو خدا شما برید اگه کاری از دستتون برمیاد براش انجام بدید. بلقیس خانم هرچند تردید داشت، اما چون خودش هم ذاتاً زن مهربونی بود دلش طاقت نیاورد و باشه‌ای گفت و در حالی که سرشو به حالت تأسف تکون میداد از اتاق بیرون رفت. منم اونقدر دلنگرون بودم که پشت سرش راهی حیاط عمارت شدم. عطیه جلوی پله‌های زیر زمین فالگوش وایساده بود. نزدیک شدیم صدای فریاد خان و گریه‌های فیروزه به گوشمون میرسید. عطیه تا چشمش به بلقیس خانم افتاد سر خودش رو عقب کشید و سلام کرد. بلقیس خانم اما بی توجه به اون با قدمایی بلند از پله‌ها پایین رفت. چند تا از خدمه عمارت هم تو حیاط جمع شده بودن و با کنجکاوی به سر و صدا و فریادای خان و همینطور التماس و گریه‌زاریای فیروزه خانم گوش میدادن. با رفتن بلقیس خانم طولی نکشید که صدای داد و فریاد خان قطع شد. دلنگرون به عطیه نزدیک شدم و گفتم: حالا چی میشه عطیه؟ چی به سر فیروزه میاد؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت: نمیدونم. اینطوری که الان من شنیدم مشخص بدجور از چشم خان افتاده. اینجوری واسه شما هم خیلی خوب میشه خانم جان. این زن مکار میخواست شما رو بی آبرو کنه، اما از قدیم گفتن چاه نکن بهر کسی. حالا هم تو چای افتاده که خودش کنده. خان خیلی بخواد بهش لطف کنه از جونش بگذره. هرچند هر بلایی سرش بیاد نصف حقشه. عطیه همه این حرفا رو یواش آروم در گوشم میگفت طوری که کسی نشنوه. بعد از تموم شدن حرفاش آهی کشیدم و گفتم: اینجوری نگو عطیه، فیروزه کار اشتباهی کرده. اما خب قطعاً اون زمان که این کارو میکرده حالش دست خودش نبوده.
اصلا خودت بشین و تصور کن میتونی با هوو سر کنی؟ آخه کدوم زنی میتونه حضور هووی جوونش رو تحمل کنه که اون دومیش باشه؟ عطیه کمی ازم فاصله گرفت و با تعجب زل زد بهم و گفت شما دارید ازش طرفداری میکنید خانم جان؟ یادتون رفته اگه حمایت بلقیس خانم نبود شاید الان زنده نبودید. اومدم چیزی بگم که حس کردم صدای قدمای استواری از توی زیر زمین میاد و طولی نکشید که تیمورخان از پله ها بالا اومد. یقه پیراهن فیروزه رو هم گرفته بود و از پله ها میکشید بالا. زن بیچاره کل صورتش زخمی شده بود و اگه اون لباس و ساعتی قبل تو تنش ندیده بودم باور کنید که نمیشناختمش. با وحشت نگاهی به تیمورخان انداختم. از خشم و عصبانیت رنگ به صورت نداشت. جسم بیجون فیروزه رو پرت کرد وسط حیاط عمارت و چرخی زد دور تا دور و فریاد زد هیچ کس حق نداره به این زن نزدیک بشه. باید اینقدر اینجا بمونه تا جون بکنه. بفهمم کسی بهش نزدیک شده یا کمک کرده از هستی ساقطش میکنم. اینو گفت و لگد محکمی نثار فیروزه کرد. بعدم فریاد کشید تا براش اسمش آماده کنن و همراه حیدر و عباس از عمارت بیرون زد. هیچ کسی جرأت نداشت به فیروزه نزدیک بشه. اما من عمیقاً دلم براش میسوخت. شاید حماقت بود، ولی من ذاتاً دلرحم بودم و دست خودم نبود. عطیه میگفت چطور میتونی دلسوز هووت باشی؟ اونم هوویی که کمر به نابودیت بسته. اما من همونطور که تیمورخان رو شوهر خودم نمیدونستم، فیروزه رو هم هووی خودم نمیدونستم. حالا یا اونقدر بچه بودم که حس رقابت نداشتم یا واقعا خودم و جزئی از اون زندگی نمیدونستم. نمیدونم. اما وقتی دیدم هیچ کسی کمکی به فیروزه نمیکنه، با وجود مخالفت‌های عطیه جلو رفتم. صدای ناله ضعیفش حالمو بد میکرد. من حتی آثارم به یه مورچه هم نمیرسید. پس چطور میتونستم بایستم و سرش کشیدن یه آدمو تماشا کنم؟ دلم داشت میترکید. آدمایی که تا چند ساعت قبل مجیزگوی این زن بودن حالا جوری ازش فاصله گرفته بودن، انگار این زن یه بیمار جسامی بود. تشری به کبرا خانم زدم و گفتم چرا وایسادید به تماشا؟ کمک کنید بره اتاقش. کبرا خانم قدمی به عقب برداشت. دستور خانو نشنیدید خانم؟ نگاهی به ندیمه دیگه‌ای فیروزه کردم و گفتم نمیخوای به خانومت کمک کنی؟ چی شد پس اون همه خوش خدمتی؟ ندیمه فیروزه که زن جوونی بود صورتشو پوشوند و با گریه عقب رفت. با نفرت بهشون نگاه کردم. اینا چه آدمایی بودن؟ انگار هیچ بویی از انسانیت نبرده بودن. وقتی دیدم هیچ کسی هیچ کاری نمیکنه، عزممو جزم کردم و خودم جلو رفتم و با همون شکم برآمده زیر بازوی فیروزه رو گرفتم و عطیه که دید حریف من نمیشه بهش بار به کمکم اومد و فیروزه رو بلند کردیم که ببریم سمت اتاقش. نمیدونستم چرا بلقیس خانم از زیر زمین بیرون نمیاد. هرچی که بود با کمک عطیه و ندیمه دوم فیروزه جسم بیجونش رو به سمت اتاقش بردیم. میدونستم ممکنه خان بهم غضب کنه، اما دل اینو نداشتم که بایستم و زجر کشیدنش رو ببینم. ندیمه فیروزه اما تو مسیر با ترس گفت خانم جان من برم. اگه خان بفهمن به فیروزه خانم کمک کردم منو از کار بیکار میکنن. نگاه تندی بهش انداختم. تا چند ساعت پیش خوب به فیروزه خدمت میکرد و اما حالا که دیده بود از اون دیگه آب و نونی براش در نمیاد خودش رو راحت کنار کشیده بود. نتونستم جلوی عصبانیتمو بگیرم و گفتم چیه؟ تا همین امروز صبح که لحظه خانومتو ول نمی‌کردی. حالا چطور شده که کاری به کارش نداری؟ اونم با این حال و روزی که این تفلک داره. سرش رو انداخت پایین و گفت خانم من بدبخت کاری نیستم به خدا. من از هیچی خبر نداشتم. الانم اگه بخوام به فیروزه خانم کمک کنم از این عمارت پرتم میکنم بیرون و از کار بیکار میشم. سر سیاه زمستون چشم شوهر و بچه‌هام به خرجیه که من میبرم براشون. راضی به بیکار شدنم نشید. سری تکون دادم و کلافه با اشاره دست ازش خواستم بره بیرون. با رفتنش عطیه کمی بهم نزدیک شد. خانم جان تصدقتون بشم. پاشید بیاین بریم بیرون. تا اینجاشم خیلی بهش لطف کردید. بهتره تو این ماجرا شما دخالت نکنید. خان بفهمه تقاص سختی ازمون میگیره. با حرص نگاش کردم. نگران منی یا خودت عطیه؟ پاشو برو بیرون. کمکتو نخواستم. خودم حواسم بهش هست. فقط قبل از رفتن یه لگن آب و چند تا دستمال تمیز برام بیار. عطیه که انگار منتظر اجازه من بود سریع از جا بلند شد و بعد از آوردن لگن آب و دستمال به بهونه سر زدن به بچه‌هاش از اتاق بیرون رفت. با غصه جلو رفتم و موهای پریشونش رو کنار زدم. بیهوش بود انگار، اما از قفسه سینه‌اش که بالا و پایین میشد مشخص بود هنوز زنده است.
موهاشو که کنار زدم تازه چشمم به صورت کبود و آشولاشش افتاد. بی اختیار اش نشست روی گونم و با دستمال سعی کردم صورتشو پاک کنم. نمیدونم به خاطر بارداریم بود که اینقدر دلم شده بودم و دلم به حال دشمن درجه یکم اینطور میسوخت یا به خاطر همون دلرحمی همیشگیم بود. اما سرم گرم کار بود که در اتاق باز شد و بلقیس خانم وارد شد. با دیدن من عصای مخصوصشو محکم به زمین کوبید و سری به نشونه تأسف تکون داد. عطیه که گفت تو فیروزه رو بردی اتاقش باورم نشد. همچین ظلمی در حقت کرده بازم داری بهش کمک میکنی. تو مگه عقل تو سرت نیست دختر؟ دارم میگم اگه وساطت من نبود شاید الان زنده نبودی. اون وقت اومدی به کسی که قصد جون تو کرده و آبرو تو جلوی شوهرتو جلوی کل اهل عمارت برده کمک میکنی. آهی کشیدم و بی حرف خیره شدم به فیروزه. سن زیادی نداشت. تهش 27-8 سال بیشتر نداشت. جوان بود و خوش‌بر و رو. از عطیه شنیده بودم که تک دختر مرد ثروتمندیه که پدر و برادراش خیلی روش حساسن و تیمور خانم اگه چند سال دست نگه داشته و سن نگرفته از ترس پدرزن و برادرزناش بوده. و در نهایت هم خود فیروزه بوده که خانواده‌اش رو راضی کرده و گفته مشکلی با این که خان بخواد سر شب و بیاره نداره. آروم زمزمه کردم. چی کار باید میکردم مادر جون؟ ولش میکردم وسط حیاط که مسخره کلفت و نوکرایی بشه که تا دیروز مجیزشو میگفتن و امروز از ترس از دست دادن جیر مواجبشون حتی به این زن بدبخت نزدیکم نشدن. صورتشو دیدید؟ یه جای سالم تو صورت و بدنش نیست. اگه شما نمیرسیدید معلوم نبود این زن زنده میمونه یا نه. بلقیس خانوم که انگار با حرفای من تحت تاثیر قرار گرفته بود و کمی دلش به رحم اومده بود با بغض نشست کنار فیروزه و با دستمال توی دستش نم اشکشو گرفت و گفت چی بگم دختر؟ چی بگم که هر چی بگم توف سر بالاست. به خدا من راضی نبودم و نیستم که خاری به پای شما عروسا بره. شما هم عین اولاد خودمید. یوم از مادر شوهر حرف شنیدم تحقیر شدم و کتک خوردم. همون موقع ها وقتی خدا اولین پسرمو بهم داد به خودم قول دادم. عهد بستم که هرگز این مادر شوهر خدا بیامرزم نباشم. خودت شاهدی تا جایی که تونستم پشت شما در اومدم. چه اون موقع که فیروزه بچهش نمیشد و تیمور اذیتش میکرد، چه حالا که پای تو به این زندگی باز شده و فیروزه بابت بودنه در عذابه. امروز به سختی تونستم تیمور رو راضی کنم که شیطون رو لعنت کنه و بره بادی به سرش بخوره و دست از سر این زن بیچاره برداره. ولی وقتی برگرده نمیدونم میتونم این زن رو از دستش نجات بدم یا نه. فکر میکردم بعد از این اتفاق تو صورت فیروزه هم نگاه نکنی. اما وقتی عطیه گفت تو بردیش تو اتاقش فهمیدم دل بزرگ و بخشنده‌ای داری. جوری که حتی نمیتونی ذلت دشمنت رو ببینی. و امروز مطمئن شدم که بهترین انتخابو برای تیمور داشتم. همینطور که نگاهم به فیروزه خانم بود گفتم نمیدونم اسمشو دلسوزی بذارم یا نه. شما هم عین مادرم هستید مادر جون. این مدت که باهاتون زندگی کردم فهمیدم از مادر خودمم بیشتر بهم محبت دارید. نمیدونم زدن این حرف درسته یا نه. ولی روزی که به عقد تیمور خان در اومدم ننم اومده بود از سر کلاس درس بلندم کرده بود. یادمه داشتم شعری از کتاب ادبیاتم میخوندم که ننم بلندم کرد و منو نشوند روی صندلی لقی که نمیدونم از کجا گیر آورده بود و مجبورم کرد بله بگم به مردی که تازه سر عقد اسمشو فهمیده بودم. من هنوز تو دنیای بچگیم سیر میکنم مادر جون. تو دنیایی که از این ور با دوستام قهر میکردم، از اون ور به ساعت نکشیده آشتی میکردیم. فارغ از هر دعوایی که کرده بودیم مشغول بازی میشدیم. به قول شما من هنوز چشمم دنبال عروسک بچه مهدی است. هنوز دلم میخواد با دختر بچه‌ها خاله بازی کنم. شاید به خاطر همین باشه که نمیتونم کینه‌ای از کسی به دل بگیرم. بلقیس خانم لبخند تلخی زد. چی بگم ننه؟ شاید ما اشتباه کردیم تو رو از دنیای بچگونت دور کردیم و مجبورت کردیم زن مردی بشی که هم سن آقاته. خدا از گناهم بگذره. من اگه کاریم کردم به خاطر این بود که ذات خودم رو میشناختم. میدونستم که تیمور میتونه با یکی از دخترای منیژه خوشبخت بشه. دختری که هم خون من باشه. دروغ چرا؟ میخواستم شما هم صدق سری این ازدواج به نون و نوایی برسید. ولی تو درست میگی. من باید یکی رو واسه تیمور میگرفتم که کمی سن و سالش بالاتر باشه. حالا همکاریه که شده و نمیشه به عقب برگشت. تو هم داری مادر میشی. خدا رو 100,000 مرتبه شو که از این مخمسه نجات پیدا کردی و حقیقت ماجرا روشن شد. بعد از این سعی کن حواستو بیشتر جمع کنی مادر. هر چیزی دیدی و هر چیزی شنیدی رو باور نکن.
یکم سیاست داشته باش. اگه اون نامه‌ها واقعا از طرف یه مرد بود، تو بد دردسری میافتادی. شانس آوردی تیمور اونقدر از دست فیروزه کفری بود که به ماجرای نامه‌ها توجهی نکرد. با خجالت سرمو پایین انداختم. پس مادر جون ماجرای نامه‌ها رو فهمیده بود. بلقیس خانم خجالت منو که دید کمی به هم نزدیک شد و آروم گفت بعد از رفتن تیمور ندیمه فیروزه همه چیزو برام تعریف کرد. میدونم که مدت زیادی برات نامه میفرستادن و تو اهمیتی بهشون نمیدادی. راستش اولش دلگیر شدم که گول اون نامه‌ها رو خوردی. اما بعد که خوب فکر کردم دیدم تو هم سنی نداری و حق داشتی اشتباه کنی. اما یادت نره هر اشتباهی تاوانی داره. ممکن بود تاوان این اشتباهو به بدترین شکل ممکن بدی. من میدونم آدمیزاد جایز الخطاست و تو هم با توجه به سن کمت ممکنه بیشتر از بقیه خطا کنی. برای همین این یه بارو میذارم ازت و نمیذارم پسرم بویی ببره. ولی یادت نره نفیسه. خطای بعدی تاوان سختی به دنبال داره که شاید هیچ کس نتونه به فریادت برسه. حتی من. زیر لب و شرمنده ازش تشکر کردم. واقعا تو اون دوره کمتر مادر شوهری پیدا میشد یا اصلا پیدا نمیشد که از همچین خطای چشم‌پوشی کنه و بلقیس خانم با این کارش خودشو 1000 برابر تو چشم من عزیز و محترم کرد. با صدای ناله فیروزه هراسون برگشتم سمتش. داشت کم کم بیدار میشد. چشم که باز کرد و منو دید اخماشو تو هم کرد و خواست بلند شه که انگار نتونست و دوباره سرش رو زمین گذاشت و زد زیر گریه. اگه آقام و برادرام اگه بفهمن که تیمور همچین بلایی سر من آورده. بلقیس خانم به حالت تشر حرف فیروزه رو قطع کرد. ننه من غریبم بازی در نیار فیروزه. خودت میدونی خطا کردی. خطا و گناه بزرگی هم کردی. من نرسیده بودم تیمور زندت نمیذاشت. جای تشکره داری تهدید میکنی. فیروزه تو همون حال بعد پوزخندی زد و به سختی با کمک دیوار پشت سرش بلند شد و نشست. خواستم کمکش کنم. اما نگاه بدی به هم انداخت که باعث شد عقب برم و سر جام بشینم. دستی به گونه دردناکش کشید و گفت من هیچ کاری نکردم. این زنی که یه رعیت زاده چی بهتون داده که دروغاشو باور میکنید؟ هر چی که هست بهتونه. واقعیت نداره. بلقیس خانم با تمسخر گفت والا ندیمه معتمد خودت همه چیزو به پسرم گفته. مو به مو از اول ماجرا رو براش تعریف کرده. گفته تو دستور این کارو دادی و با دست و دلبازی پول خرج میکردی تا زن خان رو بی‌آبرو کنی. فیروزه کمی خودشو باخت ولی سریع خودشو جمع و جور کرد و گفت داری دروغ میگید. امکان نداره شهره همچین دروغی بگه. بلقیس خانم شونه‌ای بالا انداخت. محض اطلاعت قبل از اینکه خان تو رو صدا بزنه با ندیمت حرف زده. لابد اینو میدونی. بعدم که تو اومدی اونو فرستاده بود اتاق تهی زیر زمین تا تو نبینیش. تو شرم نمی‌کنی فیروزه؟ این همه فتنه و دسیسه به پا کردی باز زبون دراز و حق به جانبی. والا که نوبری. اصلا میدونی تیمور انداخته بودت وسط حیاط عمارت و همه رو تهدید کرده بود که کسی حتی بهت دستم نزنه. اما چی شد؟ این دختر بدبخت دلش سوخت و با این شکم بالا اومده تو رو کشون آورده تو اتاقت. ببین تو باهاش چیکار کردی اما اون چطور جواب تو داده؟ بعدم اجازه نداد فیروزه حرفی بزنه و با عصبانیت رو به من گفت یالا پاشو نفیسه. به بعضیا خوبی نیومده. پاشو بریم این زن خودخواه و تنها بذاریم تا خودش تنهایی گندی که بالا آورده رو جمع کنه. با دلخوری نگاهی به فیروزه انداختم و وقتی اخمای درهم و قیافه حق به جانبش رو دیدم ترجیح دادم همراه بلقیس خانم از اتاقش بیرون برم. با خودم اما میگفتم من در راه رضای خدا بهش کمک کردم. بذار اون هر طوری دوست داره رفتار کنه. سیر دلم اما درد میکرد و بچه مدام لگد میزد. به خواست خودم به سمت حیاط رفتم تا کمی قدم بزنم. اما قبل از رفتن به حیاط بلقیس خانم به هم نزدیک شد و آروم گفت من قضیه نامه ها رو حل میکنم نفیسه. چون قطعا تیمور وقتی حالش سر جاش بیاد پی اونا رو هم میگیره. اما فعلا در این حد میدونه که شهره با همدستی فیروزه مدام برای تو نامه میفرستاده. اما تو به نامه ها اهمیت نمیدادی. نمیدونه که تو با نامه آخر وسوسه شدی و پات لغزیده. تو هم بهتره هر کسی در مورد نامه ها چیزی پرسید همین جوابو بدی. فهمیدی؟ نمیخوام شر تازه‌ای درست بشه. خسته شدم از این همه فتنه و آشوب. چشمی گفتم و با کمک عطیه به سمت انتهای حیاط رفتم که رفت و آمد کمتری داشت تا کمی راه برم. جایی که همیشه میرفتم. اما بعد جور ذهنم درگیر بود. فیروزه بازی خطرناکی رو شروع کرده بود. اونم با کسی مثل من که نه قدرتی داشتم نه سیاستی برای دفاع از خودم.
و شاید اگه خوششانسی عجیبم نبود، من الان تو مخمسه بدی افتاده بودم و فیروزه به مراد دلش رسیده بود. هرچی بیشتر به اون موضوع فکر می‌کردم، بیشتر ترس برم می‌داشت. آهی کشیدم و از عطیه خواستم کمکم کنه به اتاقم برگردم. کم کم نزدیک نهار بود و منی که از صبح تا حالا هیچی نخورده بودم حسابی گرسنه بودم. داشتم به سمت پله ها میرفتم که صدای اسب به گوشم رسید. به عقب که برگشتم چشمم به خانه آدماش افتاد. لحظه هول برم داشت. تیمور خان اگه میفهمید من به فیروزه کمک کردم به این راحتی ازم نمیگذشت. چنگی به بازوی عطیه زدم و نالیدم بیا بریم، بیا تا ما رو ندیده بریم. اما از شانس بدم خان از همون دور چشمش من افتاد و با صدای بلندی گفت وایسا نفیسه. به سختی آب دهنم و قورت دادم و وایسادم. قلبم اما مثل گنجیش تون تون میزد و کل بدنم یخ کرده بود. از اون 2 پله‌ای که بالا رفته بودم پایین اومدم و وسط حیاط وایسادم تا خان از اسبش پیاده بشه. خان به سمتم اومد و رو به عطیه گفت برو بگو کل عمارت جمع بشن تو حیاط. از پیر و جوون و زن و مرد و بچه و بزرگ. بگو همه بیان اینجا. عطیه هول کرده چشمی گفت و سرش انداخت زیر و خواست برای انجام کاری که خان بهش سپرده بود بره که خان دوباره صداش زد و گفت فیروزه کجاست؟ مگه قرار نبود کسی بهش دست نزنه؟ عطیه سکوت کرد و خان ترکش رو تو هوا چرخوند و گفت هر گورستونی هست زنده یا مردش رو میخوام اینجا باشه. حتما برو بیارش. عطیه وحشت زده نگاهی به من انداخت و به سرعت به سمت مطبخ دوید و منو با حال خرابم تنها گذاشت. خان با همون ترکه معروفش به هم نزدیک شد. احساس کردم خبری از اون اخم همیشگی روی صورتش نیست. اخمی که از روزی که فهمیده بودم بار دارم تا همین امروز صبح ادامه داشت و انگار لبخند محوی به لب داشت. نزدیکم که شد نگاهی به شکمم انداخت و گفت خوبی؟ بچه که اذیتت نمیکنه. هان. لب گزیدم و سری به طرف این تکون دادم و گفتم به لطف شما خوبم خان. نه خدا رو شکر اذیتی نداره. با دقت سر تا پامو نگاه میکرد و من چون ماها بود که ازش فاصله گرفته بودم حسابی خجالت کشیده بودم. همینطور که نگاه میکردم و گفت ظاهرت به زنای پا به ماه میخوره. چند وقت به زایمانت مونده؟ آروم گفتم با حساب قابله امارت دیما زایمان میکنم خان. لبخندش پررنگ‌تر شد و سری به نشونه رضایت تکون داد. بابت مدتی که اذیت شدی میخوام یه هدیه بهت بدم. بعدم با صدای بلندی حیدر رو صدا زد و گفت میخوام زمین پشت خونه آقاشو از اون مردک بخری. شده به 2 برابر قیمت ازش بخر. میخوام اون زمینا رو به نام زنم کنم. اگرم دیدی زبون خوشحالیش نمیشه اون کاری رو که باید انجام بده. واسه لحظه‌ای شوق عجیبی کل وجودمو گرفت. قرار بود صاحب زمینایی بشم که میدونستم ارزش زیادی داره. کم پیش میومد که خان و اربابی همچین لطفی به کسی بکنه. این که کسی بخواد زمین و ملک به نام زن بکنه. گمون نکنم تا اون لحظه خانه هیچ آبادی این کارو برای زنش کرده بود که تیمور خان داشت میکرد. البته که با این کارش تلاش میکرد اشتباهات گذشته‌اش رو جبران کنه. هرچی که بود طولی نکشید که حیاط عمارت اربابی پر شد از آدمایی که اونجا کار میکردن. از آشپز و دربون و قصاب خان گرفته تا کلفت و ندیمه ها. ریز و درشت همه اونجا جمع شده بودن. بلقیس خانومم داشت و همراه ندیمش از پله ها پایین می اومد و پشت سرش عطیه داشت به فیروزه کمک می کرد تا اونم بیاد پایین. با دیدن فیروزه لرز به جونم افتاد. گفتم الانه که خان بپرسه کی اونو برده داخل. اما خب خدا رو شکر چیزی نپرسید. همه که تو حیاط جمع شدن خان چرخی وسط حیاط زد و رو به عباس گفت عباس بپر یه صندلی بیار. عباس بدو رفت و از توی عمارت صندلی آورد و خان پوزخند به لب قدمی به سمت جمعیت برداشت و بعد روبروی فیروزه که سرشو از شرم بالا نمی آورد ایستاد و گفت کی به این زن کمک کرده؟ مگه من نگفته بودم کسی حق نداره دست به این زن بزنه یا حتی نزدیکش بشه؟ سکوت بعدی همه جا رو فرا گرفت. با این حرف خان فهمیدم همچینم یادش نرفته و گذاشته به وقتش حرفشو بزنه. سکوت بعدی همه جا رو فرا گرفت. خان با عصبانیت فریاد زد گفتم کی به این زن کمک کرده؟ جواب میدید یا همتون رو اینجا فلک کنم. اونقدر عصبانی بود که حرفی که زده بود عملی کنه. واسه همین تمام دل و جرأتم رو جمع کردم و با صدای آروم گفتم من. با تعجب به سمتم برگشت. برای اینکه از خشمش در امان بمونم با صدای آرومی ادامه دادم فیروزه خانم هنوز زن شماست خان.
درست نبود هر کس و ناکسی زن شما رو با اون وضعیت ببینه. و همون لحظه نیم نگاهی به فیروزه انداختم و دیدم که با خشم و نفرتی عجیب داشت نگام میکرد. خان برخلاف تصورم اما هیچی به من نگفت و فقط چنگی به بازوی فیروزه زد و مجبورش کرد وسط جمعیت روی صندلی بشینه. بعدم به عباس اشاره‌ای زد و در گوشش چیزی زمزمه کرد و همین که عباس رفت از پشت چنگی به موهای فیروزه زد و چارقدو از سرش کشید. هینی از ترس کشیدم و پناه بردم به بلقیس خانم. بلقیس خانم که رنگ به رو نداشت و معلوم بود که حسابی شوکه شده از این کار پسرش گفت: تیمور خان، بیا بریم بالا در مورد این موضوع حرف بزنیم. درست نیست وسط این جمعیت. فیروزه زن توه. تیمور خان اما با صدای بلند خندید و گفت: فیروزه زن منه ننه. زن دسیسه چین منه. زنی که میخواست بعد از این همه سال آبروداری شوهرش رو بی آبرو کنه و انگ بزنه به زن جوونش. اینا رو میگفت و دستی که توی چنگش بود و میکشید و همین کارش هم باعث شد که فیروزه بی اختیار سرش رو بالا بگیره. فیروزه از خشم و حرص و شایدم درد قرمز شده بود، اما غرورش اجازه نمیداد که حتی ذره التماس کنه به خان که رهاش کنه و در کمال ناباوری دیدم که با تندی گفت: آقام بفهمه چه بلایی سر دخترش آوردی. خان نذاش حرفش تموم بشه و مشتی نثارش کرد که باعث شد اکثر زنا جیغ بکشن. گریم گرفته بود. من طاقت دیدن این صحنه ها رو نداشتم. خودمو چسبونده بودم به عطیه. من نمیخواستم همچین اتفاقی واسه فیروزه بیفته. همینطور اشک میریختم که دیدم عباس قیچی به دست به خان نزدیک شد و اونو گذاشت تو دست خان. اول نمیدونستم تیمور خان میخواد با اون قیچی چی کار کنه، اما وقتی موهای فیروزه رو دور دستش پیچید تازه فهمیدم قصد و غرضش چیه. با وحشت به بلقیس خانم نگاه کردم که رنگ به رخ نداشت و دیدم که سراسیمه جلو رفت و سعی داشت که خان رو از اون کاری که قرار بود انجام بده منصرف کنه. اما انگار خان دیگه هیچ چیزی رو نمیدید و هیچ چیزی رو نمیشنید و در چشم هم زدنی جلوی چشم کل اهالی عمارت دست دست موهای بلند و سیاه فیروزه رو برید و جلوش ریخت. فیروزه‌ای که ماتش برده بود و دیگه حتی کلمه‌ای حرف نمیزد. موهای کوتاه بلند نامرتب فیروزه ظاهر بدی بهش داده بود، جوری که دل من به درد اومده بود. تو اون دوره تقریباً میشد گفت که هیچ زنی موهاشو کوتاه نمی‌کرد، حتی دخترها هم همینطور، چون بلندی مو واسه هر زنی از هر قشر و با هر نوع ثروتی نوعی زیبایی به حساب می اومد و حالا خان موهای بلند و ابریشمی فیروزه که اونقدر بهشون مینازید رو قیچی کرده بود. موهایی که همیشه فیروزه اونا رو گیس می‌کرد و از زیر چارقدش مینداخت بیرون. حالا اون موهای نازنین ریخته بود جلوی فیروزه تا همه بفهمن اونی که خطا کار بوده فیروزه بوده، نه من. من اما عین ابر بهار بی صدا گریه می‌کردم و بلقیس خانم اونقدر از اون موضوع دلگیر شده بود که بی حرف حیاطو ترک کرد و با صدای بلندی از خدمه خواست برگردن سر کارشون. خدمه هم که سکوت و بی‌تفاوتی خان رو دیدن یکی یکی با تشر بلقیس خانم حیاطو ترک کردن و طولی نکشید که حیاط عمارت خالی از هر جمعیتی شد. فقط من و عطیه مونده بودیم و خان و حیدر و عباس و البته فیروزه‌ای که دیگه جون به تن نداشت. خشم تیمور خان که کمی فروکش کرد به خودم جرأت دادم و کمی جلو رفتم. میخواستم با خان حرف بزنم و ازش بخوام فیروزه رو ببخشه و اینقدر این زنو ذلت نده، اما بلد نبودم که چطور رو از چرایی به تیمور خان نزدیک بشم. من عین فیروزه عاقل و با سیاست نبودم و عین بلقیس خانومم زبون نرمی نداشتم که بتونم خانو نرم کنم. واسه همین با احتیاط جلو رفتم و بی توجه به خشم خان دست لرزونم و روی بازوش گذاشتم. حرکتم اونقدر برای تیمور خان عجیب بود که با بهت به سمتم برگشت و خیره شد به دستم. تمام جسارتم رو جمع کردم و با صدایی که سعی می‌کردم رسا باشه گفتم: رهاش کنید تیمور خان. تو رو به هر کسی که میپرستید اینقدر این زن رو اذیت نکنید. خان چشماشو ریز کرد و با دقت نگام کرد و گفت: ازم چی میخوای نفیسه؟ ازم میخوای زنی که دنبال بی آبرو کردنت بوده رو ببخشم؟ آره؟ سری تکون دادم. انگار این لحن نسبتاً آروم خان جسارتم رو بیشتر کرده بود. واسه همین گفتم: بله خان، دقیقاً همینو ازتون میخوام. فیروزه خانم اگه خطایی کرده تاوانش رو هم داده. شما بزرگید. آوازه بخشش شما تو تمام آبادیای اطراف پیچیده. همه تیمور خان بزرگو با بخشش و بزرگیش میشناسن. این بارم بزرگواری کنید و از خطای فیروزه بگذرید. خودم هم باورم نمیشد که اون حرفا رو دارم از کجا در میارم و میزنم. هرچی که بود
انگار برای نجات فیروزه کمر همت بسته بودم. واسه همین کمی بهش نزدیکتر شدم و احساس کردم منم کم کم دارم یاد میگیرم با چه زبونی باید با این مرد حرف بزنم. سعی کردم حرفای بلقیس خانومو به یاد بیارم و به تقلید از اون سعی کنم خانه آروم کنم. واسه همین گفتم تیمور خان، فیروزه خانوم زن شماست. درست نیست که ناموس شما جلوی نامحرم به این حال و روز بیفته. بی آبرویی اون بی آبرویی شماست. باعث میشه 1000 جور حرف پشت شما در بیاد. شما که دوست ندارید روزایی که به انتظار به دنیا آمدن اولین بچه‌تون هستید رو به کام خودتون تلخ کنید. این زنو ببخشید به لطف و عنایتی که خدا بهتون کرده. اجازه بدید برگرده به اتاقش و ندیمش بهش رسیدگی کنه. یه بار دیگه بذارید رعیتتون طعم بخشش و بزرگی شما رو بچشن. خان که حسابی از حرفای من کیفش کوب شده بود، لبش به خنده باز شد و دستی به سیبیل پرپشتش کشید و رو به عطیه گفت برو ندیمه این زن رو صدا کن بیاد. بعدم رو کرد به حیدر و عباس. برید سری به اون مرتیکه عوضی هم بزنید ببینید در چه حاله. نفس راحتی کشیدم و از گوشه چشم نگاهی به فیروزه انداختم. حال روز خوبی نداشت. جلوی رعیتی که یه اون بهشون امر و نهی کرده بود و اونقدر فخ فروخته بود، خار و ذلیل شده بود و به بدترین شکل ممکن تنبیه شده بود. و حالا دیگه روی اینو نداشت که سرشو بالا بگیره. ندیمه فیروزه و یکی از دخترایی که همیشه دور و برش بود اومدن که فیروزه رو بلند کنن و ببرن. اما خان قبل از اینکه بخوام ببرنش با تهدید گفت هنوز مونده تقاص گناه تو پس بدی زن. فعلا برو تا بعدم فکری به حالت بکنم. برو دعا کن به این جون زن که نجاتت داد. فیروزه تو همون شرایط پوزخندی زد و نگاه پر از نفرتش رو از ما گرفت و همراه ندیمش به سمت اتاقش رفت. حیاط که خالی شد، خان نگاهی به سر تا پام انداخت و با صدایی که لرز به جونم مینداخت گفت دلم واسه تنگ شده بود زن. به خودت برس، شب میام پیشت. سکوت کردم و سرمو پایین انداختم. خان نگاهی به اطراف انداخت و آروم دستشو به گونم کشید و گفت سرتو بالا بگیر. سرمو بالا گرفتم و به سختی نگاش کردم. مشکلی که برات پیش نمیاد. هان، واسه خاطر بچه میگم. نمیدونستم چی بگم. اما زبون چرخوندم و گفتم قابل گفته باید خیلی مراقب باشم. تیمور خان سری تکون داد و با اومدن عطیه و شهره کمی ازم فاصله گرفت و گفت خیلی خوب، شب میام دیدنت. سری تکون دادم و زیر لب لعنتی به خودم فرستادم. داشتم بی درد سر تو اون عمارت زندگیمو میکردم و حالا با رو شدن حقیقت باید دوباره شب و سایه سنگین این مرد رو تحمل میکردم. همراه عطیه راه افتادم و وقتی خیالم بابت رفتن فیروزه به اتاقش راحت شد، راهی اتاق خودم شدم. زمانم انگار با سرعت بیشتری میگذشت و در چشم برهم زدنی شب فرا رسید. از ترس درد و زخمایی که ممکن بود از جانب خان نصیبم بشه، حال بدی داشتم. در اتاق که باز شد و چشمم به تیمور خان افتاد، انگار جای زخمای قدیمیم به درد اومد. ناخودآگاه در حالی که ایستاده بودم قدمی به عقب برداشتم و خیره شدم به دستش. اما وقتی دیدم دستش خالیه و ترکیه همیشگیش دستش نیست، نفس راحتی کشیدم. تیمور خان برخلاف گذشته اون شب با ملایمت عجیبی با هم رفتار کرد. حواسش به حال روزم بود و مدام جویای حالم میشد و من انگار تازه فهمیده بودم که این مرد میتونه شبا هم عین روزا مهربون باشه و دروغ چرا. دلم کمی گرم شده بود و حس میکردم تمام بدبختیام تموم شدن و قرار زندگی بالاخره روی خوششو به هم نشون بده. اون شب تیمور خان دوباره از توی جیبش کلی بادوم در آورد و گرفت سمتم و اشاره کرد بخورم. داشتم بادوم میخوردم و به این فکر میکردم که کلا تیمور خان آدم بدی نبود. اگر از اون رفتارای بیرحمانه شباش چشم‌پوشی میکردیم، میشد گفت آدم خوبی بود و میشد دوستش داشت. اما حیفا و دریغا که خبری از شبای آروم نبود. الانم حس میکردم فقط و فقط به خاطر شرایطمه که اینطور با هم آروم برخورد میکنه. اما خب اون شب حس کردم دیگه عین قبل ازش بدم نمیاد. مخصوصا منی که تو عمرم کسی به هم محبت نکرده بود و با کوچکترین محبتی جلب می شدم. یادم آقام عقیده داشت به دختر نباید رو داد و همین که نون بخور نمیری به دختراش میداد لطف بزرگی از نظر خودش در حقشون کرده بود. ننه هم که همه چیزو تو پول میدید و خیلی وقتا میگفت دختر حتی نباید رو لحاف پنبه‌ای بخوابه و باید رو زمین خشک بخوابه تا سختی بکشه و بتونه از پس سختی‌های زندگی بر بیاد. خواهرامم اونقدر زود شوهر میکردن و درگیر مشکلات زندگیشون میشدن که وقت و حوصله‌ای برای من و بقیه نداشتن. اما حالا من بعد از 13 سالی مهری دیدن و نادیده گرفته شدم بلقیس خانومو داشتم.
زنی که همه جوره واسم مادری میکرد و حتی تیمور خانی که به استثنای شبا جوری به هم محبت میکرد که تلافی تموم بیمهریای گذشته در میومد. منم اونقدر به شیله پیله بودم که با همون یه شب محبت کردن تمام اون زجرایی که تیمور خان به هم داده بود و انگار فراموش کرده بودم. اون شب تیمور خان در حالی که تو آغوشش دراز کشیده بودم دستشو گذاشته بود رو شکمم که همون لحظه بچه حرکتی کرد و تیمور خان با ذوق گفت حرکت کرد؟ آره. با شوق سری تکون دادم. واسه اولین بار احساس کردم با محبتی که بین زن و شوهر باید باشه صورتمو بوسید و گفت دنیا رو به هم دادی نفیسه. این بچه تو دهنی محکمی میزنه به تموم آدمایی که این چند سال پشتم لغز میخوندن. دنیا رو به پات میریزم. حالا صبر کن و ببین. تو دلم گفتم دنیا رو نمیخواد به پام بریزی. مثل همین امشب همیشه آروم باش. همین یعنی دنیا رو به پام ریختن. اما به ظاهر لبخندی زدم و گفتم شما دوست دارید بچه چی باشه؟ خیلی صادقانه گفت فرقی نمیکنه. بچه ی اولمه. دختر و پسر هر دوشون عزیزن. من اونقدر سالها در حسرت بچه بودم که هیچ فرقی واسم نداره. بابت این مدتم از من بگذر. ننم میگفت تو اهل این کارا نیستی. اما حرفای فیروزه. امان از حرفای اون که شک انداخته بود به دلم. الان که دلم صاف شده و فهمیدم این بچه منه، میخوام سور و سات بپا کنم. کاری که سالهاست در حسرتش سوختم. کل آبادی رو دعوت میکنم. کم چیزی نیست که. تیمور خان بزرگ بعد از سالها چشم انتظاری داره پدر میشه. وارث این عمارت و این ثروت و املاک و قراره به دنیا بیاری و من دلم میخواد این خبر رو جار بزنم تا همه بفهمن تیمور خان اجاقش کور نیست. با این حرفاش یهو اشکی نشست روی گونم. خوشحال بودم. واسه اولین بار از روزی که وارد اون عمارت شده بودم خوشحال بودم. نه به خاطر خودم بلکه به خاطر بچم. بچه‌ای که تا اون روز فکر می‌کردم هیچ کسی جز خودم منتظر اومدنش نیست و حتی فکر می‌کردم کسی دوستش نداره. اما اون شب فهمیده بودم تیمور خان فقط می‌خواست مطمئن بشه بچه از خودشه تا تمام محبتشو به پاش بریزه. با خودم میگفتم نفیسه، تو دیگه زن این مردی و بچه‌شو به شکم داری. باید مهرشو هر طور هست به دلت وارد کنی تا بتونی راحت‌تر زندگی کنی. اما تمام اینا رو باید میسپردم به زمان. تیمور خان اما فردای اون روز به قولش عمل کرد و اول از همه هم دستور داد گوسفندی رو زمین بزنن و گوشتشو بین اهالی عمارت پخش کنن و بعدم سور و سات یه ولیمه بزرگو به پا کرد. میخواست کل آبادی بفهمن زنش به زودی وضع هم میکنه و بچه ی تیمور خانو به دنیا میاره. تا اون روز بلقیس خانوم تمام تلاششو میکرد که حرف آبستن بودن من از اون عمارت بیرون نره. میگفت همینجوریشم اگه کسی بفهمه آبستنی 1000 جور حرف و حدیث پشت سرت در میاد. و حالا که زمزمه این ماجرا توی ده پیچیده، بهتره فعلا خبر آبستن بودن تو پخش نکنیم. هرچند سخت بود پنهون کردن همچین خبری از مردم کنجکاو بده. اما خب ما تلاش خودمونو میکردیم. عصر همون روزم تیمور خان طبق قولی که داده بود قباله 6 دنگ زمینای مسکونی و زراعی پشت خونه پدریم رو به نامم زد و ازم خواست هر کاری دوست دارم با اون زمینا انجام بدم. خان میگفت اختیار کامل زمینا با توئه. میتونی اونا رو اجاره بدی یا حتی میتونی رهاشون کنی و از اون مهمتر اختیار فروشش هم دست توئه. اما من دوست داشتم با بلقیس خانم مشورت کنم و بهترین تصمیم برای اون زمینا بگیرم. بنچاق زمینا رو که داد دستم باورم نمیشد اسم من تو اون بنچاق باشه. تو اون سن صاحب زمینایی شده بودم که خیلی آرزوشو داشتن. نزدیک بودن چاه آب به اون زمینا و حاصل خیز بودنش باعث میشد ارزش خوبی داشته باشه. طبق دستور تیمور خان مقدار زیادی غذا طبخ شد و بین اهالی تقسیم شد. به هر خانواده‌ای مقداری پول داده بود و حسابی دل رعیتو شاد کرده بود. منم حالم خوب بود. برای اولین بار تو عمرم مرکز توجه کل اهالی عمارت شده بودم. خانم جور دیگه‌ای بهم توجه می‌کرد و بلقیس خانم که دیگه خیالش راحت شده بود داره نوه‌دار میشه بدون ترس از خانه حرف دیگرون سوق بچه‌مو میکرد و حسابی مراقبم بود. نفهمیدم چطور به گوش ننه رسید که خان زمینا رو به نام من زده که درست 3 روز بعد از اون ماجرا سر و کلش پیدا شد. فیروزه تو اون 3 روز از اتاقش بیرون نیومده بود. عطیه میگفت غذاشو تو اتاق میخوره و واسه مسترا هم میره حیاط پشتی که مسترا مخصوص خدمه بود. اون مرد جوونم هنوز تو زیر زمین عمارت اربابی بود. نمیدونستم خان میخواد چه بلایی سرش بیاره و بلقیس خانمم تأکید کرده بود که به هیچ عنوان تو این موضوع دخالت نکنه و حتی چیزی هم از خان نپرسم.
میگفت همین که به حرف در مورد فیروزه گوش کرده یعنی تو رو دوست داره و بهت اهمیت میده. تو هم نباید از این علاقه سوء استفاده کنی و فکر کنی میتونی تو تمام تصمیمات خان دخالت کنی. اون روز ننه با روی خوش و خندون اومد امارت. میدونستم خبر رسوایی فیروزه زبون به زبون چرخیده و کم کم همه با خبر میشن از اتفاقاتی که تو امارت افتاده. چون حتی سری قبل که خان تأکید کرده بود و تلاش کرده بود ماجرا به بیرون درس نکنه، بازم درس کرده بود. چه رسد به این که این بار به اندازه قبل سفت و سخت نگرفته بود. و بعد از چند وقت متوجه شدیم که بله، ماجرای اون روز و قیچی شدن موهای فیروزه و حتی پادرمیونی کردن من شده نقل مجالس و دهن به دهن میچرخید. با تعارف عطیه ننه وارد اتاقم شد. چشمش که به من افتاد لبخندش پررنگتر شد. دستام دوباره این سابق پر از علنگو بود و تو گردنم گردنبند بزرگ و سنگینی بود که خان به مناسبت آبستن شدنم صبح همون روز انداخته بود گردنم. ننه با دیدنم گل از گلش شکفت. آخرین باری که دیده بودمش یادم نمیاد دقیقاً چند ماهه بودم. شاید 2 یا 3 ماهه. ننه دست انداخت دور گردنم و به عادت همیشه چند تا بوسه آبدار نشوند روی صورتم و با ذوق گفت ماشاءالله، چشمم کف پات، رنگ به صورتت اومده، آب زیر پوستت افتاده. مشخصه تو این امارت داری واسه خودت خانومی میکنی و حسابی بهت میرسن. لبخندی زدم و به تقلید از بلقیس خانوم که اون روزا شده بود الگوی من اشاره‌ای به ننه کردم تا بشینه و گفتم خوبی ننه؟ خواهرام چطورن؟ آقام حالش خوبه؟ برادرام و زناشون چطورن؟ بچه هاشون چی؟ ننه بی حوصله سری تکون داد و گفت همه خوبن، ول کن اونا رو، از خودت بگو. ماشاءالله، چه گردنبند سنگین و قشنگی. کی بهت داده؟ خان یا بلقیس خانم؟ اینا رو میگفت و دستش رو انداخته بود زیر گردنبندم تا ببینه وزنش چقدره. جالب بود واسم. به جای اینکه حال خودم یا حتی بچه‌مو بپرسه، سراغ گردنبندم رفته بود. بعدم خودش رو سمتم کشوند و آروم گفت شنیدم زمینا رو خان به نامت زده. راست نفیسه؟ میبینی کار خدا رو؟ تا دیروز محتاج یه لقمه نون بودیم. اکثر شبا سر گرسنه به بالش میذاشتیم. اما حالا صدقه سریع تو و بچه توی شکمت همه تو ده بهمون احترام میذارن. اسم منیژه خانوم از زبونشون نمیافته. هر کی هر مشکلی داشته باشه میرن پیش آقا تا اون واسطه بشه و خان مشکلشون رو حل کنه. زندگی همه ما صدقه سر تو از این رو به اون رو شده ننه. حالا همین زمینا. آقات که فهمید انگار دنیا رو بهش دادن. میخواست زمینا رو ببره زیر کشت. منتها حاج باقر گفت خان سپرده بدون اجازهش کسی کاری به اون زمینا نداشته باشه. واسه همین آقات منو فرستاده تا با تو حرف بزنم و تو بتونی خانو راضی کنی زمینا رو امسال در اختیار ما بذاره. دلم میخواست به حرف ننه گوش بدم. اما بلقیس خانوم تو این مدت به هم هشدار داده بود که اجازه ندم خانواده‌ام مفت و مجانی زمینا از چنگم در بیارن. اما خان 1-2 بار اشاره کرده بود که اختیار زمینا با خودمه و میتونم هر کاری دوست دارم باهاشون انجام بدم. اول دلم میخواست زمینا رو رایگان در اختیار خانواده‌ام بذارم، اما بلقیس خانم نصیحتم کرد و ازم خواست ازشون اجاره بگیرم و یا سهمی از محصول زمین داشته باشم. میگفت هر چند ناچیز، اما مفت و مجانی بهشون نده. میگفت باید از الان یاد بگیری از اموالی که داری درست استفاده کنی. نباید اجازه بدی که دار و نداره تو مفت ببرن. واسه همینم با تردید و خجالت گفتم شرمنده ننه. اما من میخوام زمینا رو اجاره بدم. ننه با بهت و ناباوری و چشمایی که از صدقه بیرون زده بود نگام کرد و گفت اجاره بدی؟ به کی؟ نفس عمیقی کشیدم و شونم رو بالا انداختم و گفتم به هر کسی که بخوادش. منظورم اینه که تیمور خان اختیار اون زمینا رو به من سپرده و ازم خواسته هر کاری دوست دارم انجام بدم. البته یه شرط گذاشته. این که اگه خواستم به دست کسی بسپارم حتما اجاره بگیرم و تو محصول زمینم شریک بشم. در مورد حرف تیمور خان دروغ گفته بودم. اما اگه ننه میفهمید خودم میخوام ازشون اجاره بگیرم بعد جور ازم دلگیر میشد. خب البته که حقم داشت. خودم هم ته دلم راضی نبود ازشون اجاره بگیرم یا تو محصولشون شریک بشم. اما حواسم به این موضوع هم بود. میخواستم یه مبلغ خیلی ناچیز و یه مقدار خیلی کمی از محصول ازشون بگیرم. ننه اما که مشخص بود بهش برخورده رو ترش کرد و گفت چه حرفا؟ به حق چیزای ندیده و نشنیده. میخوای از آقات و برادرات پول بگیری؟ تو چطور خواهری هستی که دلت میاد با برادرات این کارو بکنی؟ حرفش رو قطع کردم و گفتم
ننه، این که حرف من نیست. تیمور خان ازم خواسته. درست زمینا رو به نامم زده و زبونی گفته اختیارش با منه. اما خودتونم خوب میدونید که اختیار داره اون زمینا تیمور خانه. من که نمیتونم رو حرف شوهرم حرف بزنم. میتونم؟ ننه قیافه گرفت و با اکراه گفت خیلی خوب. من باید با آقات حرف بزنم ببینم چی میگه. اون حساب کرده بود که زمینا رو همینجوری در اختیارشون میذاری. نمیدونست دخترش بالا نشین شده و از روزی که زن خان شده سرش رفته تو حساب و کتاب. واسه اینکه این بحث ادامه پیدا نکنه دیگه جواب ننه رو ندادم و خودمو مشغول پوست گرفتن میوه کردم. ننه که دید من دیگه چیزی نگفتم طبق معمول حق به جانب گفت میگم نفیس، پول تو دست و بالت نیست یکم بهم پول بدی؟ یا نکنه تیمور خان حساب پولات رو هم داره؟ دلخور دست کردم و مقداری پول از تو صندوقم در آوردم و گذاشتم جلوی ننه. مقدار دیگه هم گذاشتم کنار اون پولو گفتم اون واسه خودتون، این هم از طرف من واسه بچه‌های خواهر برادرام هر چی دوست داشتن بخرید. خیلی دلم براشون تنگ شده. انشالله بارمو که زمین بذارم خبر میفرستم همتون بیاید دیدنم. دلم واسه همتون تنگ شده. ننه که انگار تازه یادش اومده بود از اول واسه چی اومده با هیجان گفت ای وای، خاک بر سرم، یادم رفت. من اومده بودم سر و گوشی آب بدم ببینم ماجراهایی که دهن به دهن میچرخه راسته یا حرف و حدیث مردم. سوالی نگاش کردم که خندید و گفت راسته میگن حبوط و وسط همین حیات تا جون داشته کتکش زدن و موهای سرش رو کوتاه کردن. هیچ دلم نمیخواست در مورد این موضوع صحبت کنم. اما میدونستم اگه هیچی نگم ننه ول کنه ماجرا نمیشه. واسه همین مختصر گفتم نه اصلا همچین چیزی نبوده. یه دعوایی بین خان و فیروزه خانم سر گرفت. مردمم که میشناسید اهل یک کلاغ چل کلاغن. ننه پوزخندی زد. ولی من چیزای دیگه‌ای هم شنیدم. کو؟ کجاست؟ خبری ازش نیست. سریای قبل که زبونش خیلی دراز بود و رودش درازتر. چی شد پس؟ چرا این سری خبری ازش نیست؟ کلافه گفتم چی کار به کار اون داری ننه؟ تو رو خدا شر به پا. حرفم با صدای فریاد بلندی که از حیاط به گوش می رسید قطع شد. ننه جلوتر از من پرید و از اتاق بیرون رفت. منم با احتیاط بلند شدم و به سمت پنجره رفتم. پرده رو کنار زدم و به بیرون خیره شدم. صدای بلند مردی که داشت تیمور خانو صدا میزد ترس به جونم انداخته بود. پنجره رو باز کردم و چشمم به مرد میان سال و دو جوون قد بلند افتاد که مشخص بود حسابی توپشون پره. آقا حیدرم تلاش میکرد آرومشون کنه، اما یکی از جوونا مدام فریاد میزد و تیمور خانو صدا میزد. تیمور خان اما توی عمارت نبود. خبر داشتم که صبح زود واسه سرکشی به زمینای بالا تپه رفته. آروم آروم و با احتیاط از اتاق بیرون رفتم. به محض بیرون رفتنم اما چشمم به عطیه افتاد که سراسیمه جلو اومد و گفت خانم جان بیچاره شدیم، آقا الماس اومدن. با تعجب گفتم آقا الماس؟ آقا الماس کیه؟ پدر فیروزه خانم و برادراشون. خدا رحم کنه فقط. از همون بالا نگاهی به حیاط انداختم. بلقیس خانم رفته بود تو حیاط و داشت با اون مرد مسن‌تر حرف میزد. اما جوونی که شباهت زیادی با فیروزه داشت مدام داد و فریاد میکرد و تیمور خانو صدا میزد. طولی نکشید که فیروزه از اتاقش بیرون زد. سرش رو کامل با چارقدش پوشونده بود، اما کبودی صورتش و لنگ زدنش همه چیزو عیان میکرد. ننه کمی به هم نزدیک شد و با تمسخر گفت چرا دروغ میگی دختر؟ حال روزش رو ببین. لابد چیزی که مردم میگن راسته و به چیزی که حقش بوده رسیده. با التماس از ننه خواستم ساکت بشه و رو به عطیه گفتم معطل چی هستی عطیه؟ برو یکی از مردای عمارت رو بفرست دنبال عباس و خان. این مرد تا خانو نبینه دست بردار نیست. عطیه که رفت منم آهسته همراه ننه به سمت حیاط رفتم. البته که دلم نمیخواست، اما ننه بند میبرید واسه رفتم به اونجا. واسه همینم همراهیش کردم. فیروزه تونسته بود کمی پدر و برادرش آروم کنه، اما برادر بزرگترش مدام میگفت تا خان رو نبینه از اونجا نمیره. وارد حیاط که شدم به سمت بلقیس خانم رفتم، اما تا منو دید تشری به ننم زد و گفت واسه چی با این دختر اومدی تو این معرکه؟ این قوم به خون دختر تشنن منیشه. یالا دستشو بگیر و ببرش بالا تا شر به پا نشده. ننه که جرأت حرف زدن رو حرف بلقیس خانم نداشت بازومو گرفت تا منو به سمت اتاقم ببره که یه دفعه برادر فیروزه که سنش از همه بیشتر بود و قیافه خشنی هم داشت دست به سینه گفت به به عروس جدید عمارت. فیروزه آبجی، نمیخوای ما رو به حبوط معرفی کنی؟ هرچی نباشه ما دیگه قوم و خویشیم.
اینو گفت و قدمی به سمت من برداشت. قد بلند بود و هیکلی. حدوداً 30 ساله بود و چهرش به شدت خشن. با ترس کنار ننه وایساده بودم و به بلقیس خانم چش دوخته بودم که ننه کمی جسارت به خرج داد و گفت: هی مردک، حواست به حرفات باشه. زن تیمور خان جلوت وایساده. منم مادر زنشم. حرف ننه اما تموم نشده بود که مرد با خشم بازوی ننه رو گرفت و پرتش کرد روی زمین. جیغی کشیدم و خواستم به ننه نزدیک شم که مرد جوون عین سعدی جلومو گرفت. فیروزه با حال خراب به برادرش نزدیک شد و با بازوش کشیدش و گفت: داداش محسن، تو رو به روح ننه نکن. این زن آبستنه. کاریش نداشته باش. مرد جوون که تازه فهمیده بودم اسمش محسنه با نفرت نگاهی بهم انداخت. نگاهی که بی‌شباهت به نگاه فیروزه نبود و حالمو بد کرده بود و گفت: اراده کنی جسم بیجون خودش و بچه‌شو میندازم جلوی پای شوهر بی غیرتت تا دیگه جرئت نکنه دست رو تو بلند کنه. بلقیس خانم با عصبانیت به ننه کمک کرد از جاش بلند شه و با تهدید رو به الماس خان گفت: حواست هست داری چی کار میکنی آقا الماس؟ بی اجازه وارد عمارتمون شدی. به پسرم و ناموسش توهین کردید. حواست هست عاقبت این بیرسمی چیه؟ میدونی تیمور از همچین خطایی نمیگذره؟ الماس خان نگاهی به پسرش انداخت و اشاره کرد عقب بره. بعدم جلو اومد و با صدای گرفته‌ای گفت: ما بیرسمی کردیم یا شما بلقیس خاتون؟ این دختر همون دختریه که من چند سال قبل شما سپردم. این دختر با این سر و شکل و ظاهر همون دختر خوشبر و روی منه. همونی که شب عروسی به شما سپردمش و گفتم دختر من هیچ وقت مادر نداشته، شما به شما مادرش. چطور مادری هستی شما بلقیس خاتون؟ چطور مادری هستی که بچت سیاه و کبوده و هیچ کاری براش نمی کنی؟ چطور روتون میشه تو چشمای من نگاه کنید؟ بلقیس خانم 2 دستشو تکیه داد به عصاشو سری تکون داد و گفت: آقا الماس، شما کل ماجرا رو نمیدونی. پس قضاوت نکن. دخترت عین دخترمه. اما خطایی کرده که هر کسی جز تیمور بود تقاصشو با جون دخترت ازش میگرفت. اما تیمور ازش گذشته. من نمیخوام ماجرایی که تموم شده رو دوباره باز کنم. فیروزه کفری نگاهی به بلقیس خانم انداخت و رو به پدرش گفت: بفرمایید بریم بالا آقا جون. درست نیست اینجا ایستادید. اگه با تیمور خان حرفی دارید منتظر بمونید تا بیاد. مردی که اسمش محسن بود با خشم گفت: لازم نکرده. برو وسایلتو جمع کن برگردیم خونه خودمون. تا الانم به خاطر اصرارای خودت گذاشتیم اینجا بمونی. وگرنه وسط با این طایفه جز شر و بدبختی چیزی واسه ما نداشته. فیروزه انگار مردد بود بین رفتن و موندن که قدمی برداشت به سمت برادرش. اما با صدای تشر بلقیس خانم سر جاش خشکش زد: فیروزه، اخلاق تیمور رو خوب میدونی. پاتو از این عمارت بیرون بذاری راه برگشتی نداری و عاقبت بدی در انتظارته. آقا الماس اما پوزخندی زد: عاقبتی بدتر از این؟ جای سالم تو صورت دختر من نمونده. شما شرم نمی‌کنید جلوی چشم من دخترمو تهدید می‌کنید؟ والا که این شما ندیدم. بعدم بازوی فیروزه رو گرفت و با عصبانیت گفت: لازم نکرده چیزی جمع کنی. میای خونه شوهرتم میاد با منت برات میگردونه. منتها این بار با شرایطی که من براش میذارم. اینو گفت و بی توجه به بلقیس خانم و اصرارش برای صبر کردنشون تا زمان برگشت تیمور خان بازوی دخترش رو گرفت و به سمت در خروجی عمارت کشون. از ته دل به موقعیت فیروزه حسادت میکردم. دلم میخواست منم کسی رو داشتم که اینطور سفت و سخت پشتم در میومد. کسی که بی توجه به خان بودن شوهرم پشت و پناه هم باشه. آهی از ته دل کشیدم و با بیرون رفتن فیروزه و پدر و برادراش خواستم همراه ننه که داشت حرص و جوش میخورد به سمت اتاقم برگردم که صدای بلند تیمور خان به گوشم رسید: به به آقا الماس، کجا به سلامتی؟ بلقیس خانم سیلی به صورتش کوبید و گفت: خدا مرگم بده. تیمور اومد. خدا به خیر بگذرونه. منیژه، دست دخترتو بگیر و ببرش داخل. اصلاً بیرون نیاید. هر اتفاقی افتاد و هر چیزی شنیدید بیرون نیاید. با اینکه خودم هم کنجکاو بودم که بمونم و ببینم چه اتفاقی بینشون میفته، اما با اصرار بلقیس خانم برگشتم تو اتاقم. صدای داد و فریاد تیمور خان و آقا الماس کل عمارت رو گرفته بود. ننه لای پنجره رو باز کرده بود و در حالی که پشت پرده قایم شده بود گوشش رو تیز کرده بود تا بفهمه چه خبره. منم ناخودآگاه حرفاشونو میشنیدم. پدر فیروزه با خبر شده بود که تیمور خان چند تیکه زمین به نام من زده و اومده بود تا به قول خودش حق دخترش رو از خان بگیره. واقعا مسخره بود. من فکر می‌کردم
به خاطر کتک خوردن دخترش اومده. اما خوب که حرفاشو زد، مشخص بود بیشتر هرس و جوش زمینا رو میخوره و مدام به خان میگفت من 2 ساله چشمم به اون زمینا بوده و تو نباید اونا رو به نام زن دومت میکردی. بالاخره بحثشون با مداخله بلقیس خانم و برادر کوچیکتر فیروزه کم کم آروم شد و همگی به نشیمن بزرگی که طبقه پایین بود رفتن. ننه با هرس گفت زنی که تا فهمیده خان زمینا رو به نام تو کرده به حول و بلا افتاده. یالا نفیسه، حرف بزن ببینم. این زنی که چرا انقدر کتک خورده بود؟ خان چه خصومتی با این زن داره؟ واسه چی همه چیزو از من مخفی میکنی؟ چرا وقتی میگم یه چیزایی شنیدم میگی همش باد هواست و حرف و حدیث رعیته؟ هان؟ کلافه گفتم من نمیدونم ننه. خان که نمیاد از مشکلش با فیروزه به من حرفی بزنه. ننه چادرش رو به کمرش بست و گفت نه، اینطور فایده نداره. از تو حرف در نمیاد. من یه سر میرم پیش این کلفت و نوکرا تا توی قضیه رو در میارم. از اون ورم میرم خونه، ماجرا رو با آقات میگم ببینم چی میگه. تو هم از خان بپرس ببین زمین رو چقدر اجاره میده. اصلا میصرفه واسه ما یا نه. بعدم زیر لب جوری که من بشنوم به حالت غرغر گفت یه وجب زمین زپرتی ته آبادی که دیگه اجاره دادن نمیخواد. ما رو بگو، دلمون خوش بود. دامادمون خان چند آبادیه. دیگه مردم نمیدونن که همین خان واسه کف دست زمین میخواد از ما اجاره بگیره. از ادا فارش حین گفتن این حرفا خندم گرفت. به سختی جلوی خندمو گرفتم و راهیش کردم تا بره. اما از پنجره دیدم که چند دقیقه‌ای کنار 1-2 تا از خدمه ایستاد و خوب سوال جوابشون کرد و بعد با لبی خندون از عمارت بیرون زد. از ته دل دعا می‌کردم شر جدیدی به پا نکنه، چون ننه رو خوب میشناختم. سرش درد می‌کرد واسه دعوا. دلش می‌خواست همیشه حرفی برای نقد کردن بین زنای در و همسایه داشته باشه و ماجرای فیروزه قشنگ خوراک یه هفته غیبت و یه کلاغ چل کلاغ کردنش بود. ننه که رفت 1 ساعتی بعدش پدر و برادرای فیروزه هم رفتن. فیروزه هم مشخص بود حال روز خوبی نداره. نمیدونم، شایدم انتظار داشت خانواده‌اش برای بردنش بیشتر پافشاری کنن. موقع نهار بود و منم خسته از موندن توی اتاقم. بعدی گفتم نهار رو پیش تیمور خان و بلقیس خانم میخورم و اینطور شد که به سمت نشیمن رفتم. ضربه‌ای به در زدم و با شنیدن صدای گرفته تیمور خان وارد شدم. فیروزه با فاصله ازش نشسته بود و حسابی اخماش تو هم بود و بلقیس خانم هم تسبیحی دستش بود و داشت طبق معمول همیشه ذکر میگفت. چشم فیروزه که به من افتاد رو ترش کرد و خواست بلند شه که تیمور خان مانعش شد. بشین فیروزه، حرف دارم باهات. فیروزه به اجبار و البته با اکراه نشست، اما نگاه پر از خشمش رو از من گرفت. کمی بعد خان گلویی صاف کرد و گفت فیروزه، خودت خوب میدونی تو این چند سال با همه بدی و خوبیت ساختم. بچه دار نشدی، خانه چند آبادی بودم و میتونستم لب‌تر کنم تو همون سال اول و دومی که بچت نشد ننم واسم یه دختر ترگل ورگل بگیره. اما دلم به حالت سوخت. گفتم شاید ای بستو نباشه. واسه همینم امون دادم بهت. تو این سالا هم هر چی خواستی در اختیارت گذاشتم. تهشم به اصرار خودت زن گرفتم. گذاشتم خودت ازم بخوای زن بگیرم تا فردا روز با هووت سر جنگ و دعوا نداشته باشی. چون من هیچ وقت حوصله این مسخره بازی‌ها رو نداشتم. این که بخوام هر روز وایسم و دعوای 2 تا زنمو نگاه کنم. این دختر رو هم قبل از وقت خودت دیدی و قبول کردی هووت بشه. درسته ننه گفت، اما تو بودی که تایید نهایی رو دادی. حالا بگو به من دردت چیه؟ واسه چی واسه ناموس من نقشه میچینی و سعی میکنی آبروشو ببری؟ خودت بهتر از هر کسی میدونی که وقتی آبروی ناموسم بره، آبروی من رفته. چرا خبر فرستادی خانواده‌ات بیان؟ که چی بشه؟ که از رسوایی تو با خبر بشن؟ افتخار میکنی به این کارت؟ سکوت فیروزه که طولانی شد، خان صداشو بالا برد و فریاد زد. ده حرف بزن دیگه زنی که. ناخودآگاه از جا پریدم و با ترس تو خودم جمع شدم. بلقیس خانم که متوجه ترس من شد، تشری به تیمور خان زد. زن حامله اینجاست ننه. چرا داد میزنی؟ بیچاره هول کرد. خان نگاهی به من انداخت و سکوت کرد و بعد از سکوتی تقریبا طولانی رو به فیروزه گفت. تصمیم خودتو بگیر فیروزه. خودت خوب میدونی که من اهل باش دادن به این و اون نیستم. اگه میخوای بمونی و سایه من بالا سرت باشه، بدون اون شرط و شروط مزخرفی که آقات گذاشته میمونی. آقات نمیدونه، اما خودت خوب میدونی من لطف بزرگی در حقت کردم که از این عمارت پرتت نکردم بیرون. به حرمت تموم اون سالایی که با هم زندگی کردیم یه فرصت بهت دادم. اما اینکه چطور از اون فرصت استفاده کنی دیگه بستگی به خودت داره. یا میمونی و عین بچه ی آدم زندگی تو میکنی و شر به پا نمیکنی،
یا جلو پلاستو جمع میکنی و مهریتو میگیری و بعد از جاری شدن خطبه طلاق برمیگردی خونه ی آقات. فکراتو بکن و تصمیم خودتو بگیر. من تو عمارتم آرامش میخوام. نمیخوام هر روز و هر ساعت به فکر درد سرایی باشم که ممکنه تو درست کنی. نمیخوام اسم خودم و اهل عمارتم لغلقه دهن هر کس و ناکسی بشه. پس بشین و خوب فکر کن، ببین از زندگی چی میخوای. اگه دنبال درد سری جایی تو این عمارت نداری. من به قدر کافی سرم شلوغ هست. دیگه وقتی واسه رسیدگی به این خال زنک بازی‌ها ندارم. سرمو بالا آوردم و نگاهی به فیروزه انداختم. چشماش پر از اشک بود. بعد از مکسی کوتاه با صدای گرفته زمزمه کرد: میمونم خان. تو این عمارت ماتم کرده 1000 نیرنگ میمونم و خف خون میگیرم و سرمو میندازم پایین و زندگیمو میکنم. شما هم با خیال راحت بشین به انتظار به دنیا آمدن بچه‌هات. گوره بابای زنی که یه روز با 1000 امید و آرزو پا گذاشت تو خونتون و از همون شب اول امید آرزوهاش رو تو دلش کشت. گوره بابای زنی که تو تموم این سالها با بد و خوب شما ساخت و دم نزد و حتی نذاش احدی بفهمه تو خلوتش با خان چه بلایی سرش میاد. خوب دستمزدمو دادی تیمور خان. دستتون درد نکنه. اینو گفت و دیگه گریه امونشو نداد و با قدمایی بلند از نشیمن بیرون زد. با رفتنش بلقیس خانم سری به نشونه ی افسوس تکون داد و گفت: انشالله که سر عقل بیاد و بی درد سر زندگیشو بکنه. تیمور ننه، با این جوون میخوای چیکار کنی؟ تیمور خان مکسی کرد: شما میگید باهاش چیکار کنم ننه؟ بلقیس خانم با تردید گفت: آخه من چی بگم ننه؟ این بشر دوپا گاهی کارایی میکنه که به ذهن هیچ بنی بشری نمیرسه. اون بدبختم گول این زنو خورده. بوی پول به مشامش رسیده، طمع کرده. این چند روزم به اندازه کافی کتک خورده و با خانواده‌اش تهدید شده. شک ندارم انقدر که کتک خورده و تهدید شده دیگه هوس نکنه همچین غلطی بکنه. شنیدم مادر پیری داره که چشم به راهشه. نونآور خانواده‌شه. درست خطا کرده. اما خب درست نیست خانواده‌اش تاوان خطاشو بدن. خان کمی فکر کرد و گفت: نمیدونم ننه. باید خوب فکرامو بکنم. اما تو این چند روز عباس به حد کافی به خدمتش رسیده. میدونم هم این آتیشا همه از گور فیروزه بلند میشه. ننه، حالا باید یه فکری به حالش بکنم. باید یه تهدید اساسی بشه تا وقتی آزاد شد جرأت نکنه پاشو کج برداره. شهر هرت که نیست. هنوز من نمردم که هر کس هر غلطی دلش خواست انجام بده. اینو گفت و بعد ادامه داد: ننه، من میدونم این آتیشا همه از گور فیروزه بلند میشه. به خودش گفتم، به شما هم میگم. به ولای علی قسم این آخرین باری بود که از خطای این زن گذشتم. بخواد بازی سرم در بیاره و دوباره دردسر درست کنه، چشم میبندم رو تموم روابط دوتا خانواده و جسم بیجونش رو میندازم وسط همین حیاط. بس هرچی مراعاتش رو کردم. اینو گفت و بدون اینکه لب غذاش بزنه کتش رو برداشت و بیرون رفت. بلقیس خانم همونطور که بشقاب منو پر میکرد با غصه گفت: خدا بگم این زنو چی کار نکنه. ببین با حسادت بیجا چه بلایی سرمون آورد. خب یکی نیست بهش بگه زن. تو خودت میدونی عیب و نقص خودتو. دیدی چقدر بچه من به پاد نشست و زد تو دهن هر کس و ناکسی که پشتش حرف مفت زد. الان که داری میبینی ایراد از خودت بوده و بالاخره بعد از سالها شوهرت به آرزوش رسیده، به جای اینکه دل به دلش بدی داری دلشو میرنجونی. بهترین روزای عمرشو داری حروم میکنی. حالا نخواستیم براش کل بکشی و خوشحالی کنی. اما دیگه انقدرم تلخی کردن انصاف نیست. بعدم بشقاب پلو رو پر کرد و جلوی من گذاشت و با جدیت گفت: حواست به خودت باشه نفیسه. از این زن دوری کن. حتی از دوستی با این زنم حذر کن. چون از این زنی که من میشناسم جز شر چیزی به تو نمیرسه. مخصوصاً که من امروز و فرداست که باید یه سر برم شهر. حرفش رو قطع کردم و با دلهره گفتم: شهر مادر جون؟ چرا؟ میدونی که پدر تیمور خان مریض احواله. از بعد فوت مادرش مریضیش بدترم شده و زحمتش افتاده رو دوش عروسا. منم از بعد از عقد شما نتونستم سری بهش بزنم. برام پیغام فرستاده که برم دیدنش. اگرم تا امروز نرفتم از ترس این بوده که تو این عمارت تک و تنها بمونی و فیروز خدای نکرده زبونم لال بلایی سرت بیاره. اما الان که تیمور بهش هشدار جدی داده دیگه بعید میدونم بخواد خودشو به درد سر بندازه. با غصه گفتم: کاش میشد نرید. بودنتون اینجا دل منو قرص میکنه که همیشه یکی هست که هوامو داشته باشه. دلم به بودنتون گرم بود و خیالم راحت بود که با وجود شما کسی نمیتونه اذیتم کنه. بلقیس خانم با محبت نگام کرد و گفت: تو دیگه بزرگ شدی. خانوم شدی. داری مادر میشی دخترم. خدا بزرگترین موهبتش رو بهت عطا کرده. اینقدر دل پاک و مهربونی هم داری
که خیلی زود از مخمصه نجات پیدا کردی و 1000 برابر پیش چشم پسرم عزیزتر شدی. نباید از چیزی بترسی. برای حفظ جون و سلامتی بچت باید قوی باشی. باید بزرگ بشی و از دوران خوش بچگیت فاصله بگیری. باید مادرانه از بچت حفاظت کنی و اجازه ندی کسی کوچکترین آسیبی بهش بزنه. منم آفتاب لب بومم ننه. امروز هستم، فردا شاید نباشم. برا همین میخوام تو قوی باشی. میخوام خودت یه تنه بتونی جلوی مشکلات و سختی‌ها بایستی. تا عمر داری که من نمیتونم کنارت باشم. از حرفاش اش نشست روی گونم و با بغض گفتم خدا سایتونو از سر ما کم نکنه مادر جون. بلقیس خانم لبخندی زد و اشاره کرد تا غذامو بخورم و گفت اینا که تعارف ننه. مرگ حقه. کی تونسته ازش فرار کنه که من دومیش باشم؟ دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره. میخوام خیالم راحت باشه که پسرم و دست خوب کسی سپردم نفیسه. تو مهربونی، اما برا زنده موندن تو این عمارت مهربونی به تنهایی کمکت نمیکنه. باید سیاست داشته باشی. باید تلاش کنی نوکر و کلفتا رو بکشونی سمت خودت. بهشون محبت کنی. از لحاظ مالی کمکشون کنی و به خودت مدیونشون کنی. باید کاری کنی که تیمور چشم بسته بهت اعتماد کنه و حرفتو سند بدونه. درسته من مادر شوهر تو هم. اما همیشه و همه جا طرف تو هم، چون میدونم پسرم فقط کنار تو به آرامشی که سالها ازش دریغ شده میرسه. به حرفام خوب گوش کن. حرفایی که میزنم نتیجه یه عمر زندگی تو همین عمارته. بچه سال بودم که اومدم اینجا. مادر شوهرم اصلا رابطه خوبی با هم نداشت. اونقدر ضربه خوردم و زمین خوردم و دوباره از نو بلند شدم تا چم و خم زندگی تو عمارت دستم اومد. دلم نمیخواد تو تجربه های منو داشته باشی. واسه همین اون چی که تو این سالها یاد گرفتم و بهت گفتم تا بدونی باید چی کار کنی. حرفای بلقیس خانم حرفای قشنگی بود. نصیحتایی بود که شاید هر کسی بهم نمیگفت. منم سعی میکردم حرفاشو آویزه گوشم کنم و بهشون عمل کنم. اما اینکه چقدر میتونستم موفق باشم و اصلا نمیدونستم. چون من ذاتاً آدم صاف و ساده‌ای بودم. چند روزی بعد از اون ماجرا وقتی بلقیس خانم تا حدود زیادی خیالش بابت حال من و سکوت فیروزه راحت شد، بار سفر بست تا به دیدن شوهرش بره و قول داد تا زمان زایمان من برگرده و خودش ناف بچه‌مو ببره. ننه هم بعد از شور و مشورت با آقام تصمیم گرفت زمینو اجاره کنه. منم واسه اینکه فشاری بهشون نیاد مبلغ خیلی کمی واسه اجاره در نظر گرفتم و با راهنمای بلقیس خانم از ننه خواستم 1% خیلی کمی تو محصول زمین باهاش شریک باشم. ننه هم هرچند میلی به این کار نداشت، اما چون بهش گفته بودم خواسته خانینه دیگه حرفی نزد و کاغذ بین من و آقا جون نوشته شد و خانم زیرشو امضا زد و من زمین رو به مدت 3 سال به خانوادم اجاره دادم. هرچند اصلا ته دلم راضی نبود به این کار، اینکه بخوام از خانوادم پولی بگیرم، حتی همونقدر جزئی. ولی خب باید دست به دست بلقیس خانم میدادم و چیزایی که می‌خواست یادم بده رو از بر می‌شدم. باید زندگیمو از همین الان جمع می‌کردم. یادم زمستون بود و هوا به شدت سرد شده بود. منم به قول عطیه لاجون و لاغر بودم و سرما بیشتر به جونم میشست. جوری که خیلی کم از اتاق بیرون می اومدم و همیشه پتوی دورشونم بود تا از سرمایه هوا در امان بمونم. درست اوایل دی ماه بود و سرمایه هوا تا مغز استخون آدمو میسوزون. فیروزه بعد از تهدیدای جدی خان سکوت پیشه کرده بود و خبری هم از خانواده‌اش نبود. ناهار و شامو تو اتاق خودش میخورد و کمتر با هم برخورد داشتیم. اصلا انگار بعد از رفتن بلقیس خانم تو اون عمارت گرد غم و مرگ پاشیده بوده و صمیمیت از اون عمارت رخت بربسته بود. تیمور خان که به خاطر مادرش تحت هر شرایطی برای نهار برمیگشت عمارت، در نبود اون اکثر اوقات نهار رو بیرون از عمارت میخورد و منم اونقدر شکمم بالا اومده بود و سنگین شده بودم که به توصیه قابله جرئت نمی‌کردم زیاد پله ها رو بالا پایین کنم. روزای آخر بارداریم بود و برآمدگی شکمم همه رو متعجب کرده بود. ننه میگفت خدا بخواد و قلو آبستنی، اما قابله با اطمینان گفته بود و قلو نداری و فقط بچت درشته. بلقیس خانمم خبر فرستاده بود که امروز و فرداست که با پدر تیمور خان برگردن و منتظر به دنیا آمدن نوه‌شون باشن. خدا رو شکر حال پدر تیمور خانم بهتر شده بود و بلقیس خانم تو نامش نوشته بود که سر پا شده و دیگه خودش میتونه کاراشو انجام بده و دکتر گفته تا چند ماه آینده نیاز مراجعه به دکتر نداره. اون روز صبح زود با حس فشاری که به مثانم داشتم چشم باز کردم. به حالت نشسته خوابیده بودم و گردنم حسابی درد میکرد. دستی به گردن دردناکم کشیدم و از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. شب قبل تا خود صبح بارون اومده بود و کل حیاط عمارت گلی شده بود.
خمیازه‌ای کشیدم و بی‌حوصله پتومو برداشتم و دور خودم پیچیدم و از اتاقم زدم بیرون. در رو که باز کردم یهو با حس سرمایه هوا به خودم لرزیدم. پتو رو بیشتر دور خودم پیچیدم و احتیاط کردم تا دنبالش به زمین نخوره و گلی نشه. در اتاقو بستم تا سرمایه هوا به داخل نفوذ نکنه و خودم با قدمای کوتاه به سمت پله‌ها رفتم. هوا هنوز گرگومیش بود و حیاط عمارت اربابی خالی و خلوت. قدم اول روی پله گذاشتم که حس کردم یه نفر از پشت دو دستش رو روی شونه‌هام گذاشت و محکم هلم داد جلو. جیغی از سر وحشت کشیدم و خواستم مانع افتادنم بشم، اما سنگینی شکمم و پتویی که روی شونم بود مانع تلاشم شد و در حالی که صدای جیغم توی کل عمارت پیچیده بود، از 12 تا پله باقی مونده زمین خوردم و به شکم روی زمین گلی فرود اومدم. موقع افتادن دامن سبز رنگ زنی رو دیدم که به سرعت دور شد و از دیدرسم خارج شد. دردی تو کل وجودم پیچیده بود و زیر دلم به شدت تیر می‌کشید، اما هنوز هوشیار بودم و متوجه شدم که با صدای جیغم یکی در اتاق باز شد و خدمه عمارت در چشم برهم زدنی دورم جمع شدن. از درد گریه می‌کردم و کسی جرئت نمی‌کرد بهم دست بزنه. طولی نکشیدم و که صدای وحشت زده تیمورخان به گوشم رسید و پشت‌بندش قامتش رو دیدم که همه رو کنار زد و بهم نزدیک شد. رنگش پریده بود و انگاری زبونش بند اومده بود. تا اون روز هیچ وقت تیمورخان اون شکلی ندیده بودم. اونقدر مستعسل و دستپاچه. نمیدونم چی دید که بی توجه به جمع خم شد و سری دست انداخت زیر زانوم و با صدای بلندی حیدر رو صدا کرد و گفت: حیدر، برو رقیه رو خبر کن. زود باش. بعدم به سرعت منو که رفته داشتم از حال میرفتم به سمت پله ها برد. برای لحظه‌ای چشمم به رد قرمز پشت سرم افتاد و گرگم شدت گرفت. تیمورخان، بچم، تو رو خدا نجاتش بدید. آخرین چیزی که دیدم صورت نگران تیمورخان بود و بعدش از درد و نگرانی چشمام بسته شد و از حال رفتم. اما با حس ضربه محکمی که به صورتم خورد چشم باز کردم. همه جا تار بود و اصلا نمیدونستم کجام و چی به سرم اومده. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.